بدن خوشحاله که میتونه ایده تولید بکنه. چه جمله‌ای. بدن سرکوب شده اساسا نمیتواند بهره‌وری داشته باشه، اصلا نمیتواند خلاق باشه. آروند دشتارای کارگردان، بازیگر و طراح صحنه برجسته و از چهره‌های مهم و اثرگذار تئاتر معاصر ایران. خالق نمایش‌های پدر، بداهه، لندن، روم، تهران، آمستردام، بین خودمان باشد، باغبان مرگ و تنتن و راز قصر مونداس مهمان این قسمت از پادکست تصویری کوزی کورنر. نویسندگی انجام میدی، کارگردانی تئاتر، کارگردانی سینما، بازیگری، تهیه کنندگی، مدرس و معلم خلاقیت، طراحی، استودیو، رستوران. تعریفت از خودت چیه؟ من آروندم. هر کسی بهم بگه استاد اخراج میشه. این نیاز به این که یه سری هوراکش دور تو باشن و دائما بر تو دست بزنن و بگن وای چه پری چه دمی عجب پای، این من آزار میده. و روز اول جلوش واسطادم و هیچ وقت نذاشتم اتفاق بیفته. زندگی کردن توی جامعه به نظر من خیلی مهمه. این تافته جدا بافته شدن خیلی چیز کشنده ایه. با رنج توی این دنیا بودن رو به تنهایی ابدا نمیتونیم تحمل بکنیم. اصلی ترین چیزی که من مشتاق نگه میداره اینه که من میتونم بیام خودم رو نزدیکتر کنم به شخصیتی که مقابلم نشسته، از عینک اون دنیا رو ببینم. این حرف نزدن ریشه خیلی از سوء تفاهمات جامعه شناسی و رفتار شناسی و فرهنگ امروز ماست. من تا کجا وارد میشم وقتی تو داری کتک میخوری؟ یکی که الان داره مثلا یه سری بچه رو توی جای دنیا میکشه، آیا من باید بهش عکس‌العمل نشون بدم به عنوان هنرمند یا نباید بهش عکس‌العمل نشون بدم؟ هنرمندم صرفا نه، به عنوان یه آدم. اون مرز خلاقی که من خودمو به درد سر میندازم برای آدمی که داره کتک میخوره کجاست؟ قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، ببینیم من و آروند دشتارای در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. میخوام بهتون ذهنیت بدم که چجوری این گفتگو رو تماشا کنید، تو ذهنتون چه بگذره. اگه آدمی هستی که دوست داری ایده هایی رو به سمت اجرا ببری، این گفتگو فکر میکنم میتونه بهت ایده بده برای شروع کردن. شنیدن قصه آروند دشتارای میتونه برای تو تاثیرگذار باشه برای اینکه از انفعال خارج بشی، برای اینکه ایده های خودت رو ایده های جذابتر و بهتر و خارج از نرم و معمول کنی. بریم ببینیم با آروند در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم، بعد از اون میبینمتون. چطوری آروند جون؟ خوبم. ممنون که دعوتم قبول کردی، به کوزی کورنر اومدی. خیلی ممنون که دعوت کردی. داشتم اتفاقا الان فکر می‌کردم که خیلی مثلا میگن یه جای کوزیه و اینا، ولی واقعا اینجا که درست کردی کوزیه. آدم حس کوزی بودن و میگیره والا انتخابا و میز و فضات. قربونت، لطف داری. کوزی شده خلاصه. ایول. خوشحالم میشم واسات. برای من مسئله این بود که بیای با هم بشینیم گپ بزنیم. کارایی که کردی، شخصیتی که داری، چند تا ویژگی بارز درش هست که برای من خیلی سوال برانگیزه. موضوعاتیه که دوست دارم در موردشون گپ بزنم. اول از همه کاراکتر چند پتانسیلی داری. نویسندگی انجام میدی، کارگردانی تئاتر، کارگردانی سینما، بازیگری، تهیه کنندگی، از اون طرف مدرس و معلم خلاقیت، یه بخش طراحی، استودیو، از اونور توی حوزه کسب و کار و فعالیت‌های اقتصادی، رستوران. ویژگی‌های جالبیه که کنار هم قرار گرفته. تو خودت تعریفت از خودت چیه؟ من همه اینا رو بهش میگم که من بخوام همه رو خلاصه بکنم، ساده کنم، یه دفعه با هم گپ زدیم. من اینو دیزاین میدونم، طراح. من فکر کنم این جونوره که طراحه اسمش، خب هر جا بذاریش میتونه اون طراحی دیگه اون شکلی نیستش که مثلا بگیم کسی که میشینه یه سری خطایی رو میکشه و مثلا یه چیزی رو طراحی میکنه. طراح یا دیزاینر به مفهوم گسترده و توسعه یافته کلمش کسیه که در حقیقت با هر صورت مسئله‌ای میتونه مواجه بشه و اون صورت مسئله رو بشه پاسخ خلاق بده. رستوران هم باز از یک صورت مسئله شروع شد و بعد تبدیل شد به یک پروسه کاری که مثلا حالا
شاید یه چیزی رو یه چیزی نبود، احساس کردم که میخوایم اضافه بکنیم، مثلا تو حوزه غذا یا مثلا تو تئاتر همینطور احساس میکنم یه چیزی من دارم که میخوام اون اضافه بکنم، اون شکلی از حالا تئاتر ساختن، اون شکلی از صحنه، طراحی صحنه یادمه که اون موقع بود، یا تو حوزه های مختلف دیگه هم که کار کردم. باز دائما بخوام خودم رو به یک کلمه تعریف کنم، همون دیزاینر تعریف میکنم که حالا این دیزاینر رو بذاریش تو موقعیت های مختلف یه پاسخی، یک چیزی پیدا میکنه برای جواب دادن به اون پرابلمه، به اون مشکله، به اون صورت مسئله. پرسش داشتی؟ من همه کارام مثلا تئاترام با این صورت مسئله شروع میکنم. من مثلا اینه که اولا که به مثال بزنم، خب من یه دفتر طراحی داشتم و تو اون دفتر طراحی ما کارهای مختلفی انجام میدادیم، حوزه مثلا خلاقیت. و بعد از یه مدت یکی اومد به ما گفت خب مثلا یه رستورانی زده بودن، ما یه دوره‌ای بود در تهران تو دهه‌ای فکر می‌کنم دهه 80 بود که خیلی رستورانی تو تهران داشت شروع می‌شد و همه داشتن کار می‌کردن، بیزنسی شده بود که از حالت سنتیش داشت کم کم در میومد. رستوراندارهای معاصرتر و جدیدتری رستوران‌ها شکلش عوض شد، یه ذره داشت به دیزاین توجه می‌شد، یه ذره داشت به طراحی داخلی، یه ذره به گرافیک داشت توجه می‌شد. یه نفر اومد از دوستانم پیش من گفت میشه مثلا برای ما یه لوگو طراحی بکنی، یه منو طراحی بکنی، یه نمیدونم مثلا رنگ بندی استیشنری هویت یک پارچه سازمانی برامون درست بکنیم. ما گفتم چرا که نمی‌کنیم، ما مثلا اون رو درست کردیم. بعد از یه مدت خورده دیگه یه نفر دیگه اومد گفت برای ما یه طراحی داخلی میشه بکنین، شما که شرکت طراحی صنعتی هستین و اینها. گفتیم چرا که نه، آره کانسپتی درست می‌کنیم، مثلا یه کافه و رستوران یکی از بچه‌ها هم طراحی داخلیشو انجام دادیم. یه خورده دیگه خب میپیچید. یکی دیگه اومد گفت آقا اصلا من میخوام اگه میشه منوی غذایی منم بنویسید، من یه مثلا ملکی پدری بهم به ارث رسیده و میخوام اینو در حقیقت رستوران کنم، هیچ ایده‌ای هم ندارم، کانسپت هم تغییر. آره بعد ما یه رستوران مثلا فرنگی درست کردیم، یه رستوران مکزیکی درست کردیم. بعد از 3 سال شرکت ما شد شرکت A to Z رستوران. کلید میگرفتیم، کلید تحویل میدادیم و خب یه بانک اطلاعاتی درست کردیم، بانک اطلاعاتی شفا. و از اون طرف به دلیل حالا شناختی که تو تئاتر داشتیم و راجع به رفتارشناسی مثلا حالا چجوری سرویس بدیم، چجوری خدمات بدیم، چجوری واسطیم پشت میز، همه اینها کنار هم قرار گرفت. و از یه جایی به بعد هم من خب خودم خیلی علاقه به غذا داشتم، خیلی غذاباز بودم، خیلی آشپزی رو دوست داشتم و اینها. از یه جایی به بعد دیدم که چرا ما هر جا میریم، مثلا من دوستای غیر ایرانیم که میومدن اینجا میخواستم غذای خونگی ایرانی رو بهشون مثلا معرفی بکنم، موفق نمیشم. من جای کباب فروشی بود. بعد میگم غذای ما اصلا هویت غذایی ایران اصلا کباب نیست صرفا، ما غذاهای بی‌نظیری داریم که بخش مهمی از فرهنگ ما اصلا اینه که یک فرد خانوادگی در گذشته مادر خانواده بوده با یه عشقی 8 ساعت آشپزی می‌کرده و بعد از 8 ساعت این غذا رو توی سفره می‌ذاشته دور همه خانواده با تمام اختلافاتشون دور همه جمع می‌شدن و اون غذایی که با عشق پخته شده بود رو کنار هم می‌خوردن. و این خیلی بخش مهمی از فرهنگ ایرانیه. و دیدم هیچ جا نیست. برای همین حتی تو ظروفتونم رفتید سراغ ظروفای 40-50 سال پیش که قدیمی بود. بله حتی طراحی داخلیش هم همینطور. آره قشنگ حس خونه. آره دیگه اسمش هم خونه بود دیگه. اتفاقا اسمش رو رضای استانپناه درست کرد و حتی شعارش تگلاینش رو که غذا رو بیرون نخورین بیاین خونه. و از همین ایده شکل گرفت و همین پرسشه که چرا ما اینو نداریم، چرا ما قرمه سبزی یا مثلا اون موقع الان خب خیلی زیاد شد مثلا قیمه خونگی یا مثلا غذاهای اینطوری تو رستوران نیست که فقط اینطوری باشه. و از لج این موضوع هم که میگفتم مثلا کباب هست که مثلا ما کباب نخواهیم داد. بعد همه میگفتن تمام سود رستوران تو کبابش، اجازه کباب حذف میکنه. گفتم نه ما کباب نمیخوایم، عمدن اتفاقا بدیم برای پافشاری روی این ایده. میگم ذهنی باشه که یه پرسشی داره و اون پرسش رو میخواد بهش پاسخ خلاق بده، میرسه به ایده خونه، میرسه به فضایی که غذای خونگی ایرانی میده که واقعا هم خونگی پزه، واقعا هم تولید انبوه نمیشه، واقعا هم تازه تولید میشه روزانه و خلاف خیلی از مدل‌های اقتصادی رستوران بود اون روزها. اما خب کار کرد و مسیر خودش رو رفت و همون طول عمر طبیعی خودش رو داشت طی کرد و اینا. یا در تئاتر مثلا یا در طراحی صحنه برای چه اتفاقی میفته که سواله ایجاد میشه؟ تجربه زندگی زیسته هست. ببین همین که دارم میگم یه چیز اتفاق، یه امر مثلا آگاهانه عمدی نیست من بشینم ببینم توی فلان حوزه چه سوالاتی وجود. همین آره. یه مشکل دیگه هست که مثلا ما موقعی که تئاتر کار میکردیم مثلا خب ما تئاتر متفاوتی کار کردیم، بعد هی آدمای مختلف و گروه‌های مختلف و منتقدین مختلف تلاش میکردن که اسمی روش بذارن. مثلا یه میش میگفتن تئاتر تجربی، یکی بهش میگفت تئاتر نوگرا، یکی بهش میگفت تئاتر آماتوری، یکی بهش میگفت نمیدونم
حالا من الان اسمش روش میاد، ما تئاتر معاصر داشتیم کار میکردیم، تئاتر امروزی، تئاتری که در خور رفتارها و جامعه شناسی و زیست امروزی بود. ولی حالا اون موقع چیز جالبی که میگفتن خب یعنی شما میشینین مثلا دور هم میگین که خب یه تئاتر تجربی کار کنیم. گفتم نه بابا، ما نمیشیم دور هم بگیم یه تئاتر تجربی دور هم کار کنیم که حالا مثلا اینجوری باشه و اونجوری باشه. نه، ما یه چیزی احساس میکردیم نیست، یه شکلی از احساس میکردم مثلا اون روزها اون تئاتری که حالا داشت تئاتر رسمی اتفاق میافتاد با اون چیزی که ما داریم زندگیش میکنیم تو جامعه خیلی فاصله داشت. خیلی نکته جالبی رو داری میگی، به خاطر اینکه از تکنولوژی‌های روز شما استفاده میکردید. آره، حالا اصلا غیر از تکنولوژی ببین زندگی روزمره ما خیلی تئاتر فاصله داشت با چیزی که تو زندگی روزمره بود. یعنی بعدم اون موقع مثلا ما خب میگفتیم متنای کلاسیک آره زمان بود. خیلی تئاتر خیلی چیز بود دیگه، تئاتر یک شکل خاص خودش رو داشت و ما که اون روزها شروع کردیم، من دلم می‌خواست یه ذره تئاتر بیاد تو زندگی روز، مثلا شروع کردیم تو گالری ها مثلا اجرا کردن، تو میدون ها سعی کردن اجرا کردن، توی پارکینگ های مثلا بعضی از خونه ها اجرا کردن، اجراهای ساده‌ای که مثلا چون من اجرا کردم، اتفاقا تو گفتی چند پتانسیله، ما یه اجرا کردیم به نام چند نمونه از موارد چند بچی. من مثلا اجرا کردم تو باغ نیاوران که از تمام گرایش‌های هنری، مثلا نقاشی، طراحی صنعتی، طراحی لباس، نمیدونم صنایع دستی، موسیقی، ویدئو، همه این بچه‌ها رو جمع کردیم کنار هم توی فضای خیلی بزرگ، میشه گفتگو بین هنرها. داریم راجع به سال 78 صحبت می‌کنیم که این هنرها با هم گفتگو بکنن. یه نفر داشت اونجا تئاتری اجرا می‌کرد، بعد اینجا نقاشی داشت اتفاق می‌افتاد، بعد همه اینها در کنار هم یک اتفاق بینارشته‌ای مثلا می‌خواست بندازه که مثلا خب این از کجا میاد، میگه کجا میاد. مثلا ما خب توی دانشکده‌ای داشتیم درس می‌خوندیم که یه طبقه‌اش نقاشی بوده، طبقه‌اش موسیقی بوده، طبقه‌اش طراحی صنعتی بوده، صنایع دستی بوده، طبقه‌اش مثلا بچه‌های تئاتری بودن. این بینارشته‌ای تو فضای دانشگاه داشت اتفاق می‌افتاد. گفتم خب اینو بعد اینو چرا ما نمایش، اینو چرا نمی‌ذاریمش بیرون، اینو تبدیلش بکنیم به یک خروجی، به یک اجرا و نمایشش بدیم. چه ویژگی داشتی که وقتی یک سوالی تو ذهنت طرح میشد جدیش میگرفتی و میرفتی زمان صرفش میکردی؟ چون آدم‌ها دارن میبینن، میشنون، تجربه میکنن، ممکنه سوال هم براشون ایجاد بشه ولی از کنارش رد میشن. ببین من نمیدونم، من همیشه سعی کردم اول از همه یک معنای گم شده رو پیدا بکنم، حالا هم به زندگی خودم اون معنا رو بدم. همون بالاخره ما در این وضعیتی که داریم زندگی میکنیم یک بحرانی رو داریم تجربه میکنیم، یک فشاری داره به ما میاد، یه استرس هایی رو داریم تجربه میکنیم در این دنیایی که داریم زندگی میکنیم. فرقی هم نمیکنه، به یک چیزهایی تغییر کرده، ما رو از یک ریشه هایی دور کرده و ما رو از رها کرده توی یک جهان گسترده از تصاویر رو نمیدونم اطلاعات و خیلی خیلی چیزهای دیگه. این غریبی کردنه، این احساس غریبی کردنه و حالا میخوای یه ذره این غریبی بودنه رو شاید توضیح بدی، معنی بکنی، تلاش ما برای انجام دادن همه این کار هست. یه بخش دیگه هم که برای بقاست دیگه، یعنی تو برای بقا دلت میخواد که خب بتونی درآمد داشته باشید، بتونی مثلا کار کنی، بتونی در حقیقت پیشرفت بکنی، بتونی فضایی که داری توش کار میکنی توسعه بدی که هم جای بیشتری برای تو باشه، هم برای بقیه کسایی که دارن اون کارا رو انجام میدن. ما تو تئاتر هم که شروع کردیم همیشه همینطوری بود دیگه. یه وقت هستش تو میگه خب من تئاتر خودم میسازم، خودم مثلا پیشرفت میکنم، اجرای بین‌المللی میرم تئاتر شهر اجرا میرم، بعد اونجوری اجرا میکنم موفقم. یه وقت هست دیگه است میگه نه، من برای که من هم بتونم پیشرفت بکنم، بعد محیطی که دارم توش کار میکنم توسعه پیدا بکنه. بر همین شروع میکنی آموزش دادن، بر همین شروع میکنی زیر ساختار رو توسعه دادن. یک شیوه مشخصی مثلا تولید تئاتر زمانی که من شروع کردم داشت کار میشد، ما سعی کردیم که اینو عوض بکنیم، یه شکل دیگه ای هم بتونیم تولید بکنیم. مثلا جریان تئاتر مستقل تو ایران شروع میشه باش. سالن تئاتر کم بود، مثلا ما سعی میکنیم شروع بکنیم که مثلا یه ایده متفاوتی بیاریم که بتونیم سالن ارزون تری بسازیم با فولاد سبک. یه شیوه ساخت سالنی رو من در آلمان دیدیم، آوردیم اینجا، با یکی از دوستانم مهندسی معکوسش کردیم و بعد اونو در حقیقت ساختیم که شد تالار حافظ. و بعد این جریان آروم آروم بچهای دیگه هم خودجوش شروع کردن خونه‌های قدیمی رو تبدیل کردن به سالن تئاتر. این همون توسعه هست، همون فکر کردن باز اون مسئله ها رو داری و میخوای یه توسعه ایجاد بکنی. یا مثلا من شروع کردم به صورت رایگان بازیگری درس دادن. یک سال مثلا با یه سری بچه‌ها، من یادم سال اول 100 نفر ثبت نام کردن، آخرین سالی که برگزار کردم 700 نفر ثبت نام کردن. ما مجبور بودیم از بینشون مثلا دیگه 70 نفر رو انتخاب بکنیم برای اینکه یک سال با این بچه‌ها کار بکنیم. و من احساس می‌کردم که خب وقتی من شروع کردم ما خیلی مثلا
جنگیدیم و خیلی سخت بود برای اینکه بتونیم واستیم و کار بکنیم و بریم جلو، که حالا خیلی آمده تو اون دوره مثل آتیلای پستیانی، مثل فرهاد آیش، اینا آتیلا خصوصا خیلی کمک کرد به ما که همه آسیب‌های خودش هم زمان داشت. اما منم فکر می‌کردم خیلی خب حالا که من یک جایی رو تونستم درست بکنم، این جا رو منم بقیه بچهای جوان‌تری که میخوان کار بکنن، میخوان بیان جلو و با خود اون بچه‌هایی که باشون کار می‌کردیم یک نمایش می‌ساختیم بر اساس خود اونها و بعد اون اجرا می‌بردیم و سعی می‌کردیم معرفی بکنیم. اینایی که میگی که مثلا تو چرا اینجوری فکر کردی، میگم به خاطر اون احساس غریب، یعنی معنای گم شده‌ای که تو سعی می‌کنی هی بهش پاسخ بدی و به معنا رو پیدا بکنی. فکر می‌کنم اساسی ترینش همینه. اشاره داشتی که مسیر سخت است دیگه، چون تو به عنوان یه جاده صاف کن داری پیش میری، مقاومت زیاده، چون اومدی برعکس اون چیزی که نرم و معمول شده تو اون فضا داری کار میکنی دیگه. همه کار کلاسیک داشتن انجام میدادن، عناوین مختلف هم رو شما گذاشتن به خاطر اینکه متفاوت از اونها بودی. تو مسیر جدا از این که کلی دست انداز شکل میگیره، تنها ترم میشی. بله. چه چیزی باعث میشه هنوز ادامه بدی؟ درک تو که از خودت داری دیگه، یعنی که من با خودم میفهمم من با کار کنم، یعنی من هیچ چیز دیگه رو توی دوره‌هایی که جوان‌تر بودم نمی‌فهمیدم به غیر از کار کردن و کار کردن و کار کردن و کار کردن. تعریف کار کردن برای کار تو چیه؟ کردن به معنای این بودش که باید هر جوری بود، با اینکه مثلا من وقتی شروع کردم خیلی حجمه به سمتم بود و اینها فقط من نبودم و به مرور یک شکلی از تئاتر ساختن که اون تئاتر رسمی نبود، یک پالسایی دریافت می‌کرد. حالا به هر یه تاریخچه‌ای داشت اون روزها، یه دوره‌ای داشت، ما مسیرمون یه مسیری شد که مثلا تو اون مسیر نیاز به تجربه کردن کارهای دیگه و یه شکل دیگه کار کردن هم به طرفدارانی داشت هم به حالا دشمن داشت. اما این که من میدونی حالا اسمشو میذارن پشت کار، من بهش میگم که نیاز برای زنده موندن. میدونی من برای اینکه بتونم نفس بکشم باید تئاتر کار میکردم. مثل اینکه چرا تئاتر، چرا نرفتی مهندسی خونده بودی تو اون مسیر پیش بری؟ من ریاضیات خوندم، بعد طراحی صنعتی خوندم. طراحی صنعتی هم حالا خیلی مهندسی نمیگن بهش، ولی حالا یه برای ذره‌اش مهندسیه. ببین مشکلی که وجود داشت که چرا تئاتر، ببین مثلا من وقتی 9-10 ساله بودم، باز از این فشاری که خیلی وقتا احساس میکردم که خب هیچکس منو نمیفهمه یا مثلا من نمیتونم خودم درست توضیح بدم، مثلا ادبیات خیلی به من کمک میکنه. مثلا 10-11 سالگی نوشتن، مثلا خوندن شعر، خوندن داستان، خوندن رمان و هنوز هست. مثلا من یک عالمه نوشته هایی دارم که اصلا از 9-11 سالگی مثلا مامانم بود جمع کرده بود، هنوز فکر کنم تا مدتی داشتشون و می نوشتم مثلا خیلی زیاد که بتونم. این به خاطر اون احساس میکنی یه چیزی داره تو رو خفه میکنه و میخوای در حقیقت این راز چیز تو برای بقا پیدا کردن. اون جاییه که وقتی اکسیژن به تو نمیرسه، ادبیات و بعد پیدا کردن تئاتر جایی بود که میگم وای اینجا من میتونم نفس بکشم، اینجا حال من خوب میکنه. من هر بار با هر بحرانی که تو زندگیم بوده، وقتی که سر تمرین تئاتر بودم اصلا انگار بهترین نقطه و بهترین جاییه که چه ویژگی داشته که این اتفاق تجربه کردی؟ اولیش فکر میکنم مهمترینش شاید الان که بخوام تحلیلی به کلاه تحلیلیم بهش نگاه بکنم، فکر میکنم رابطه انسانی مهمترین ویژگیه. خب ببین تئاتر تنها جاییه که هنوز مثل من و تو که روبرو هم نشستیم دارم با هم گفتگو میکنیم، تجربه‌ای که من و تو داریم میکنیم باز با تجربه کسانی که دارن ما رو اون طرف در حقیقت تصاویر میبینن متفاوته. اونا دارن ما رو مجازی دریافت میکنن، من و تو الان داریم چشم به چشم. من این ساحت تئاتر رو فکر میکنم خیلی برام مهم بوده و اون تاثیر گذاشته. یعنی تنها چیز مجازی نشده و حقیقی که وجود داره اون امر واقعی که تماشاچی تو هنوز روبروی خودت میبینی و در مقابلش قرار میگیری و یک جاییه که انسان‌ها همه جمع میشن به امیدی کنار هم برای حالا کشف چیزی یا پیدا کردن حقیقتی یا در حقیقت 2 ساعتی بیرون از اون. یعنی جادوی عجیبی در این فرایند وجود داره که روز اول من رو به خودش جلب کرد، در صورتی خب من خیلی کارهای دیگه داشتم، همیشه اینا به نفع تئاتر رفتن کنار. یه سفر مثلا ورکشاپی بوده اون رو رها کردم رفتم و پروژه به مشکل خورده خیلی وقتا، یا مثلا بچهای شرکت من مثلا همیشه اون موقعی که با هم کار می‌کردیم میگم باز آروند یه کار مهم بزرگی رو گره، هر کدوم کاری بزرگی من وای میستادم و می‌کردم، شاید الان به لحاظ اقتصادی خیلی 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 مثلا جای عجیبی قرار داشتم. اما مثلا من رفتم ادینبرو اجرا تئاترمو انجام دادم و برگشتم دیدم مثلا پروژه
یه ذره چون من بالا سر به قول معروف اون کاره نبودم یه ذره آسیب دیده. یه نکته جالبی وجود داره تو این نکاتی که داری میگی. من دارم تو ذهنم نقطه ها رو به هم وصل میکنم، میبینم که آروندی که تو 8-9 سالگی مینوشته اومده جلوتر، حالا انگار با یه مدیوم جدیدی آشنا شده، طراحی روی کاغذ بوده و جلوتر اومده با یه مدیوم جدیدتری که کار کردن با بدن، با صدای توی سالن، حتی جلوتر که اومده توی اون فضای خلق کسب و کار یک رستوران هم جنسه از جنس خلق کردنه بوده، یک اتفاقی که تا اون موقع نیفتاده بوده. و یک ویژگی بارز دیگه هم که در همشون مشترکه این تعاملی بودن است. یعنی حتی توی کانسپت رستوران هایی که طراحی کرده بودید این تعامل رو تو کامل متوجه می شدی. تعامل با محیطه، تعامل با غذاه، تعامل با بغل دستیت که نشسته. اینا نکات خیلی جالبیه که توی تمام کارهایی که انجام دادی مشترکه. من فکر میکنم در این جهانی که داره متاسفانه محور اصلی ارزش ها میشه سرمایه، میشه پول، و اون پوله حالا تبدیل شده الان به عددا و فالوورهای اینستاگرام و این چیزها و یا به شکل دیگه ای اون ارزشه داره به ما انگزایتی میده، داره به ما رو دچار بحرانی میکنه، داره ما رو دچار ترسی میکنه دائما. من فکر میکنم ما داریم در جهانی زندگی میکنیم که بحران برقراری ارتباط انسانیه، روز به روز این داره کمتر میشه و من فکر میکنم به کسی که این درد رو لمس میکنه مجبوره که دائما یه کارایی بکنه که این ارتباط انسانی، این معنای ارتباط انسانی دوباره برقرار بشه. انگلیسی میشه کانکت کنه آدم‌ها رو، همین وصل کردن آدم‌ها به هم و دوباره دیدن یه چیزهایی. یعنی این تلنگر رو زدن که بابا بیا بیرون از این مسابقه، از این مسابقه حالا کی ماشین بهتر، مثلا کی مثلا مدیر کجا میشه، کی میدونم خونه قشنگ‌تر میگیره، کی مثلا فلان برندو میگیره، کی مثلا فلان. نمیگم اینا بده ها، من میگم مثلا همه ما باید تلاش بکنیم که زندگی خوبی داشته باشیم. من اصلا مخالفه، یعنی از این جستای چپی چیز دارم نمیگیرم، اصلا سوء تفاهم نشه. منظورم یه چیز دیگه، منظورم اون بحرانیه که حالا خیلی وقتا حتی این چیزا هم نیست، فالووره، بیشتر دیده شدن تو یک فضای. این مسابقه داره ما رو از این چیز مهمتری دور میندازه و اون ارتباط انسانی. من فکر می‌کنم تو اجرا، حالا بگم حالا تئاتر، تو اجرا اون ارتباط انسانی میتونه شکل بگیره. و مثلا ما تو رستوران هم منو نداشتیم. بچه‌ها خب اکثرا بچه‌های تئاتری بودن که تئاتر می‌کردن، تو پاره وقت می‌اومدن ما می‌رفتیم تمرین، بعد می‌اومدیم تو رستوران منو رو توضیح میدادن. امروز اینو پختیم، مثلا با این پخته میشی و رو چیز کردیم، بعد گفتن اگه خواستین یه تیکه از هملت هم مثلا میتونیم براتون اجرا بکنیم. بدنه دور وای نمیستاد اینطوری مؤدب کنار میز. اون شکل رستوران دیگه اصلا. میگم تو خونه چه جوری بود؟ رستوران خونه اینجوری که بدنه میاد رو میز کنار تو، میشه پایین با تو حرف میزد. خیلی برای من مهم بود که بچه‌ها حرف بزنن، ارتباط برقرار بکنن با کسی که اومده اونجا غذا بخوره. خوراک بهت میده این ارتباط، این تعامله. به نظر من این همه چیزه. اون لحظه‌ای که ما میتونیم با هم ارتباط برقرار بکنیم، اون لحظه‌ای که تازه میتونیم یه چیزی میتونه شروع بشه. یعنی اینکه به نظر من اصلا ما به خلاقیت احتیاج داریم برای اینکه اون ارتباط برقرار بشه. اون ارتباطی که برقرار میشه ما احساس آرامش میکنیم، ما احساس میکنیم که تنها نیستیم تو این دنیا. ما دنیا رو به تنهایی با رنج تو این دنیا بودن رو به تنهایی ابدا نمیتونیم تحمل بکنیم. ما مجبوریم که با هم ارتباط برقرار بکنیم، با هم تحملش بکنیم. من فکر می‌کنم اگه ما من و تو الان داریم با هم حرف میزنیم، فقط توی راه خلاقی پیدا کردی که این رنجه رو یه جوری با یکی دیگه تحمل بکنی. یعنی این چند ساعت شاید برای تو بیشتر از اون که یه بیزنس باشه، یه راهیه برای تحمل کردن اون رنجه، راحت شدن از اون فشاره. یعنی میگه من میشینم مثلا 2 ساعت با یه آدمایی صحبت میکنم، حالا یه عده میتونن ما رو تماشا بکنن، ولی اون صحبت کردن احتمالاً برای تو هم همین شکلیه دیگه. این گفتگوه داره به تو کمک میکنه که این نفهمیدن خیلی چیزها رو بتونی باهاش پاسخ بدی. بله. تا اجرا، حالا هر کاری تلاش دیگه که ما میکنیم تو سطوح مختلف دیگه دقیقاً به همین شکله. مثلا اصلی ترین چیزی که من مشتاق نگه میداره اینه که من میتونم بیام به بهانه این گفتگوها تجربه زیسته‌ای که نرفتم تجربه کنم رو سعی کنم متوجه بشم، درک کنم، خودم رو نزدیکتر کنم به شخصیتی که مقابلم نشسته، بتونم از عینک اون دنیا رو ببینم.
و این باعث بشه هم جهانبینی من هم تجربه زیسته من دقیقاً. رشد پیدا کنه. دقیقاً. و ببین هیچ فرقی هم نمیکنه. مثلا این تجربه زندگی کردن در هلند باز برای من یه چیز جالبیه که اونجا هم ببین آدم‌ها شاید تو بگی که الان اون جهان نمیدونم پیشرفته است، همه چیز مثلا خیلی بهش پاسخ داده شده است، همه چیز منظمه، همه چیز در حقیقت یک ساختار درستی هست که هست، ولی تو دائما باز میگم همین بحرانه رو باش مواجهی. آدم‌های تنهایی که در متروها نشستن، بدن‌های تنهایی که دارن راه میرن، بدن‌هایی که تو اصلا نمیتونی انگار بهشون نزدیک بشی. اونجا هم باز وقتی میبینیم دائما همه دارن تلاش میکنن، یک نظام بزرگ اقتصادی دیگه، و تو دائما داری تلاش میکنی برای این مسابقه که گفتن، مسابقه که حالا من برم اینجا، حالا من برم چه تو هنرمندا، من برم حالا بشم مدیر هنری اون سال، من بعد برم بشم حالا مدیر اونجا، بعد من اون کارو بکنم که اونطوری بشه. ساختن تبدیل شده به کار کردن. میدونی من ساختن اثر هنری رو خیلی کار کردن نمیدونم، من از رو دغدغه چیزی رو میسازم. خب یه وقت هست دیگه نمیاد، مثلا یه نفر من پیشنهاد میدم بیا آقا بیا این نمایشنامه رو مثلا برای ما تولید کن، ما تهیه میکنیم. تو اونم من باز سعی میکنم که مسئله خودم پیدا کنم، اگه نتونم پیدا کنم کار نمیکنم. اخیراً این نمایشنامه من پیشنهاد شد که من خوندم، گفتم بیا کار کن. خب من همیشه کارام از پرسش‌های خودم شروع میکنم، ولی خوندم فکر کردم گفتم ببین اگه به اینجوری بذارینش من کار کنم این برای من جالبه، من این بخشش رو میخوام کار بکنم. و در اونجا میخوام اینو بگم که وقتی که آدم‌ها رو یک فضایی ایجاد می‌کنی که آدم‌ها رو بتونی توش به هم وصل بکنی، می‌بینی که چقدر همه چیز فرق می‌کنه. این تعامله که داری میگی، از اونجا میاد تماشاچی‌هام اخیراً تو نمایشایی که می‌سازم دائما دارم مشارکت میدم تو کارام. یعنی یک سلسله کارهایی که الان فکر کنم هفتمینش هم ساختم. آدم‌ها و تماشاچی‌ها دائما درگیر میشن، رأی میدن، سوال میکنن از بازیگر، تعامل دارن و تو این تعامل قرار میگیرن. بدنش از تاریکی میاد بیرون، بلند میشه، میسته، جیغ میزنه، مشارکت میکنه، میاد جلو. من اولین تئاتر تعاملی که ساختم یه ویدیو گیم ساختم. تماشاچی میومد میشه تو صحنه، رندوم انتخاب میشد، یکی میومد بیرون و یه سری کلمات کلیدی داشت و با بازیگر بازی میکرد و مرحله رد میکرد. مثلا یه میکروفون میدادیم، میگفت چپ، بعد میرفت چپ، این جویستیک ولی با کلمات، بهش میگفتیم کلمات جادویی، بالا پایین، بپر، چپ راست، بشین، بردار. و یه صورت مسئله بود، یک عالمم چیزهای مختلف روی صحنه، بعد بازیگر رو حرکت میداد و اونا رو برمی‌داشت و بین ویدیو گیم ها لول رد میکرد. و اونجا همه تماشاچی‌ها جیغ میکشید برو چپ چپ، راست راست. بعد بازی‌های زمان محورم بود در حقیقت. و از اونجا شروع شد و الان که دیگه خیلی تماشاچی درگیره. و برای من اون رستوران، اون غذا هم یه اجراست، فرقی نمیکنه. این کارو سخت نمیکنه، چون وقتی این مدلی به مسئله نگاه میکنی تو دائم کار کردن که حالا تو این صحبت برابر با خلق کردن، دائم باش مسئله داری. لحظه‌ای که داری بیدار میشی، لحظه‌ای که ایده‌ای تو ذهنت شکل میگیره، لحظه‌ای که سوالی برات طرح میشه، دائم میخوای برسونی به یک جایی که یک تعاملی اتفاق بیفته در کنارش، بتونی به یک خروجی. من همیشه دائما دارم خودم میذارم تو دردسر. یعنی یه اصطلاحی دردسرایی که برای ما که شیرینه. نه ولی واقعا مثلا ماره این خانم من همیشه با نغمه صمیمی شوخی داریم، میگم باز آره دوباره یه میشن ایمپاسیبل، یه مأموریت غیر ممکن درست کرد و حالا ما افتادیم تو این دردسر، بعد بریم جلو ببینیم میشه یا نمیشه. یعنی مثلا ما میگیم مثلا آیا میشه ما یک نمایشی بسازیم که تماشاچی در ابتدا فکر کنه که مستنده و بیاد واردش بشه و فکر کنه همه چیز واقعی داره رو صحنه اتفاق میفته، مثل نمایش آدیشن که تماشاچی فکر کرد خب اینا همه زوجای واقعی ان و باید یکیشون انتخاب بکنه که اینا برن باشون تئاتر ساخته بشه. دعوا کردن با هم، سوال میکردن برای اینکه بهترین انتخاب بکنن و بعد آخرش متوجه شدن که همه این نوشته شده بوده و نویسنده‌ش هم نغمه صمیمی بوده و اصلا مستند نبوده، اینا هیچ کدوم زوج نیستن، همه بازیگرن. مطلبش هم این بودش آقا همه چیزی که به خوردتون میدن رو باور نکنین. قبلا وقتی که مثلا سوال اصلی این بود ولی با این شکل این بیان شد. خب چطوری از این نقطه به این نقطه میرسی؟ همون دیگه همون مأموریت غیر ممکن است. قطعاً یه مسیری رو طی می‌کنه، یک فرایندی درش داره اتفاق میفته دیگه. ببین همزمان کار کردن و آدم‌ها، ببین فقط من نیستم، مغزهای زیاد خیلی جالبی کنار تو وقتی تیم خیلی مهمه همیشه. یعنی من خودم همیشه در تیم است که جواب دادم. من یه سوالی داشتم، اما وقتی که تو کنار یک نویسنده عجیب غریبی قرار میگیری، کنار یک بازیگر عجیب غریبی قرار میگیری، یک دراماتورژ، آدم‌هایی که با هم بتونید یک کاری رو ببرین جلو. یعنی مثلا یه ریشت اگه تو قصه گویی قصه نباشه که نویسنده مثلا جزایی مثل
نغمه سمینی ننویستش، خب نمیتونی موفق بشی تو کار خودت. یا اگر مثلا یه مارین ون هوک مثلا که خانو که ما با هم خیلی خوب کار میکنیم، وقتی ایده پردازی میکنیم که ایده تو رو خاموش نکنه و همزمان خودش رو با تو بندازه رو دردسر و بیاد اونو بازی کنه، دراماتورژی کنه، فکر کنه، با تو کمک کنه و هیچ کس فکر این نیست که اسم من کجا میخوره، نمیدونم تو چی میشی، تو چرا مثلا این تیمه خیلی مهمه توی فرایند ایده پردازی و خلاقیت و اینکه آدم‌ها باور داشته باشن که ما می‌خوایم کار جالبی بکنیم و میتونیم بکنیم. خب تو همین نکته‌ای که داری میگی 2 تا چیز نظر من جلب کرد. همکاری‌های مشترک پرتکرار و از اونور انگار یه سینرژی بینتون اتفاق میفته. چون من کارهای تکی تو رو دیدم، کارهای تکی خانمتم دیدم، کارهای مشترکتون یه جنس دیگه‌ای میشه. بله همونطور. اینو میتونی برای ما باز کنی که خود تجربه از چه جنسیه؟ شما با توجه به اینکه همدیگر رو این همه سال شناختید، همکاری داشتید، خروجی هاتون متفاوت میشه، یک پذیرشی درتون اتفاق افتاده؟ چون خودت داشتی الان تو صحبتت مثال میزدی، به هم باور دارید؟ نه، ایمان به کاری که داری میکنی. ببین مسئله اینه که تو میگی که یه کاری بکنیم، مثلا که یه کاری کرده باشی. یه وقت هستش که میگی مثلا این پروژه آدیشن از کجا شروع شده. یه روز رفتم به مارین و به نغمه گفتم که ببین من فکر می‌کنم تئاتر دیگه مرده و من میخوام یه رکویم بسازم برای تئاتر. اصلا به نظر من ما دیگه تاثیر نداریم رو جامعه خودمون. تئاتر اون کاری که همیشه میکرده رو دیگه نمیتونه بکنه و مرگ تئاتر رو میخوام اعلام بکنم. که چیز اینطوری. و خب بنده خدا مثلا نشستیم و کار کردیم بعد این ایده، این نگاه رسید به اون پروژه آدیشن که ما 3 تا زوج بین فرهنگی از 2 تا فرهنگ مختلف گذاشتیم روی صحنه و من اومدم به تماشاگر گفتم آقا من یه در حقیقت مبلغی رو گرفتم از یک جایی و یه تئاتر میتونم بسازم راجع به یک زوج ایرانی غیر ایرانی، ولی 3 تا زوج پیدا کردم و اونا هم گفتن که تماشاچی باید انتخاب بکنه این چیزای، این فانداست، بیاین بگین که کدوم یکی از اینا رو شما انتخاب کنید، کدوم یکی رو. این اجرا نیست، این یک آدیشنه در حقیقت. 30 تا اجرا میریم و شما بیاین در حقیقت با کدوم گروه باید هر کدوم بیشتر رأی آوردن ما اون میریم، بعدم اعلام میکنیم اجراش هم سال دیگه فلان تاریخه، میتونیم بیاین تو همین تئاتر شهر ببینید. چه جوری میرسه به این؟ چه جوری ساختارهای تئاتری قرار بود روی نمایشی باشه که اصلا اینطوری تعاملی نباشه، اونا رأی بدن. ما در حقیقت اون ساختار و پوسته تئاتر که من بشینم در روشنایی، تماشاچی بشیند در تاریکی، این شکستن این باعث شد که مثلا اون نیاز من به این که کشتن اون تئاتری که بوده رو و یه پوست اندازی بشه و همین سواله رسید به اون جواب خلاق. کار گروهی بود. یا در قبلتر، در گذشته‌تر من یک ایده طراحی کرده بودم که خب تا قبل از اون مثلا من سالها با محمد چرمشیر کار میکردم. خب توی سن خیلی پایینی هم این شانس رو داشتم که آقای چرمشیر روز من رو صدا زد، گفت من این متن رو بر تو نوشتم، برو کار و این کتابا رو هم بخون. آقای چرمشیر خیلی جالب بود که روز اولی که به من نمایشنامه میداد، هر یه نمایشنامه که میداد 40 تا کتابم بعد میخوندی وگرنه صفحه هم بهم میداد. و خب خیلی اون دوره برای من جوون سازنده بود. خیلی من مدیونم مثلا به این افرادی که خیلی خوش شانس بودم که تونستم با یه سری از آدم‌ها کار بکنم و همیشه اون به من نمایشنامه میداد و منم میرفتم کار میکردم. و یه روز من رفتم گفتم آقا چرمشیر من ایده‌ای دارم. من یه تابی طراحی کردم، 12 تا تابن و این 12 تا تاب همزمان میخوام میزانسن رو به جای اینکه توی محور X و Y باشه که فقط چون تو طراحی میزانسن تو جلو عقب میتونی بری و چپ و راست، من گفتم میخوام ببرمش محور Z، ببرم بالا پایین. هنوزم وای چرمشیر منو میبینه میگه محور Z، یعنی میخوام ببینم که میزانسن چیکار میکنه اگر ما بریم بالا و پایین، روابط بین آدم‌ها رو چیکار میکنه. در حقیقت 12 تا تاب بود که اینا وقتی همه با هم هر تاب میخوردن به هم برخورد نمیکردن و میتونستن بالا پایین برن. فکر کنم با چرمشیر این بار بر اساس این طراحی صحنه یک نمایش نوشت به نام کی بالاتر که راجع به خرد فرهنگ‌ها بودن و اینا با هم گفتگو میکردن و دو تا میمدن پایین میرفتن بالا. و اصلا ما به خاطر این ایده که هیچ سالن 9 متری در تهران نبود که ما بتونیم در حقیقت این نمایش توش اجرا بکنیم، 2 سال وقت صرف کردیم یک سالن ساختیم با ارتفاع 9 متر و خب تکنولوژی که وجود نداشت، این تابا چجوری برن بالا، چجوری بیان پایین، چجوری موتورها به چه شکل باشن. و خلاصه میخوام بگم که این پرسشه که چجوری میشه میزانسن، مثلا چه تأثیری میذاره رو تماشاچی، چی کار میکنه با اجرای تئاتر اگر یک نمایشی توی محورهای دیگه اتفاق بیفته، میرسه ما رو میرسونه به ساختن سالن، میرسونه به ساختن تاب، میرسونه به تمرین یک نمایشی که
حالا ما قرار بود تو جشنواره تو تالار وحدت اجرا بکنیم. تالار وحدت هم خب ما مجبور بودیم یک 13 متر سازه بزنیم بدون ستون. خب تو سالن تئاتر اصلا همین چیزی نمیذاره که سوراخ کنی فونداسیون درست بکنی. ما یه مهندس سازه آوردیم اون روزها، عزیزی بود که اومد در مبنا با آنتروپوز با داربست یک سیستمی طراحی کرد که ما بتونیم وزن رو یه جوری تقسیم بکنیم که 13 متر بتونیم توی ارتفاع یک سازه رو بزنیم که تاپ‌ها بره رو اون که بتونه بیاد بره بالا بیاد پایین و وزن رو تقسیم بکنیم. از مهندسی سازه استفاده می‌کنی، از معماری استفاده می‌کنی برای اینکه اون پرسشه رو بدونی آیا میشه این کارا رو هم کرد. و این باعث میشه که خب یه چیزی اضافه بشه دیگه. بعد یه گروه دیگه میاد اینو می‌بینه، بعد اون میتونه حالا مثلا روباتیکس رو بیاره اصلا در تئاتر، یکی دیگه شیمی رو میتونه بیاره در تئاتر، یا از تئاتر ببره توی مثلا همونطور که من از تئاتر بردم توی خلاقیت، ترس دادن توی مثلا مؤسسات و اینها، همونطور که من تونستم از بدن استفاده بکنم تو طراحی صنعتی که تو چجوری میتونی خلاقیت توی تولید محصول یا توی کانسپت دیزاین از بدن استفاده بکنی، از تکنیکایی که تو از بازیگر بازی میگیری بتونی استفاده بکنی برای اینکه از دیزاینر دیزاین بگیری. اصلا نکته خیلی جالبی داری میگی. یک سوال کلیدی اولیه باعث میشه که تو 1000 تا سوال جدید برات ایجاد بشه و چون آدم پیگیری هستی و داری زندگی میکنی اون سوالات رو، حاضری ادامه بدی برای پیدا کردن جواب دیگه. حاضری بری یک سازه‌ای رو بسازی، یک سالونی رو بسازی که بتونی با ارتفاع 9 متر توش اجرا کنی. آره این خیلی نکته جالبیه. دردسره، ولی ببین دردسره، یعنی ارزش این کارا نیست. شاید الان بر تو جالبه، شاید تو یه خویشاوندی ذهنی داری، ولی در جامعه‌ای که ما داریم زندگی می‌کنیم می‌دونیم مثلا خیلی من بهت میگن مثلا ببینم تو تئاتر کار می‌کنی، اصلا خرج زندگی دیگه اون تئاتر کار. مثلا یه زمانی هنوز در یونان اینجوری، هنوز کسایی که تئاتر کار می‌کنن خیلی آدمای مهمی هستن. یعنی اصلا یارو معماره میاد میگه که ببین تو داری تئاتر کار می‌کنی، من به معماریم ساختمونی میسازم. ولی الان متاسفانه این حالا تئاتر کار کردنه یا دردسرای اینجوری خودت انداختنه خیلی ارزش اجتماعی ظاهرا نداره. اگر من الان مثلا 15 میلیون فالوور داشتم، شاید نسبت به این کارها به لحاظ عرف متاسفانه اینجوری ها، یعنی میخوام بگم که اینها همه یک تلاش ها، عرق ریختن ها و چیزی که تو باید ایمان داشته باشی بهش برای اینکه بتونی انجامش بدی، برای اینکه خودت بتونی تو این دردسر بندازی. خیلی نری دنبال این که حالا من برم یه تئاتری بسازم که مثلا به این شکل مثلا بشه ازش اینقدر مثلا درآمد داشت، یا برم مثلا یه مدیوم عوض بکنم توی کاری که مثلا مشهور. تو تئاتر نه مشهور میشی، نه متمول میشی، نه خیلی اونم این جنس تئاتر. تئاتر تجاری مثلا بود شاید میرسیدی به بله. البته باز ببین ما چشم بسته حرکت نکردیم، ما تلاش کردیم بازاریابی رو وارد تئاتر بکنیم، موافقت خلاق بکنیم، خیلی دیتابیس درست کنیم، بانک اطلاعاتی، تفکیک تماشاچی، همزمان شیوه های متفاوت اطلاع رسانی، چجوری مدیریت فرهنگی بکنیم، چجوری این گروه مخاطبی رو بشناسیم، هر محصولی چه گروه مخاطبی رو میخواد و بر اساس اون حالا گرافیکش رو درست بکنی، چجوری با چه ابزاری میتونی اطلاع رسانی بکنی، یا توسعه دادن اصلا اسپانسرینگ. ما روزهایی بود که در تئاتر اصلا تئاتر زبان بیزنس یا تجارت یا کمپانی ها رو نمیشناخت و برعکس. هنوز مثلا یه روزگاری بود که تو با صاحبان برندها و کارخونه ها صحبت می‌کردی راجع به تئاتر، فکر می‌کردن که یکی داره اون ته صحنه خودش داد میزنه اینجوری میکنه. و بعد ما یه مدتی فقط شروع کردیم یک بانک اسامی درست کردیم و تا یه مدت طولانی افتتاحیه من شروع کردم گرفتن و این دوستان رو دعوت می‌کردیم فقط بیان تئاتر ببینن و پذیرایی می‌کردیم، مثلا شربت میدادیم، بعد سخنرانی می‌کردیم، بعد صحبت می‌کردیم براشون. می‌گفتم چه جالب آدم‌ها تعامله رو ایجاد کرده بودی. تئاتر فرق اینجوری نیست که با فکر می‌کردیم. مثلا چه مثلا یادم ایران شهر میومدن تو چه سالن مثلا افتتاح ایران شهر با یکی از نمایش‌های شما بود، نمایش سکسوکوت بود که آره. ما و آقای مسافر همزمان داشتیم اونجا اجرا می‌کردیم و اون موقع مثلا ایران شهر هم سالها بود که هیچ کس نمیومد توش دیگه، به دلیل اینکه مرکز هنرنمایشی سوبسید نمیداد اون موقع به سالن‌هایی که نه، به اجراهایی که خارج از سالن‌های خود مرکز باشن. وقتی که من رفتم خیلی مخالفت، چون موقع بلیتی که گذاشتیم قیمت بلیت خیلی زیاد بود نسبت به قیمت عرف اون بود. 10 تومن بود.
اون موقع چون قشنگ یادم همه مثلا 2000 تومان 3000 تومان بعد اومده بودیم آقا یه نمایش 10 تومانی خود ما هم که و همه فکر می‌کردن که شکست می‌خوره و یادم موقع تالار وحدت که مثلا آقای رفیعی اجرا می‌کرد 4 تومن بود 4000 تومان. ما وقتی 10 تومن گذاشتیم خب برای خیلی از تازه بچه‌ها مثل حامد بهداد، مثل پانتای بهرام، مثل باران کوثری و بقیه بچه‌هایی که تو اون اجرا بودن، حالا اینا شناخته شده بودن، کمک کردن به اینکه این جریان شروع بشه. فقط باز میگم من نبودم، یعنی باران اصلا دستمزدی نگرفت تو اون اجرا، یا مثلا حامد خیلی دستمزد ناچیزی گرفت نسبت به اون دستمزدی که داشت و همینطور پانتای بهرام اون روزا که در حقیقت اون نمایش بازی کردن، در حقیقت این بچه‌ها با اسم خودشون این سده رو شکوندن و اومدن دیدن که میشه پس یک اجرایی که صف مثلا بلیتی نبود دیگه برای نمایش سگ سکوت که من اون موقع اجرا کردم که تقریبا شد اسمش هم شد اولین تئاتر خصوصی بعد از انقلاب که شکل گرفت و خب اصلا اولین بار بود که اسم تهیه کننده اومد رو بروشور یک نمایش به صورت این شکل تولید این شکلی. قبلا تو شکل دیگه از تئاتر بود ولی تو این شکل تئاتر اینجوری نبود. خیلی مهمه، یعنی این لحظات، این موقعیت‌ها خیلی مهمه که ماها با هم تونستیم یک جریانی رو ایجاد بکنیم که بعد اصلا این جریان شد اصلا تئاتر مبتنی بر فروش گیشه یک شکل و قیافه گرفت و تکمیل شد و بعد اصلا سایت فروش اومد و همینطوری این ادامه پیدا کرد. و همون روز من خیلی مخالفان زیادی داشتم، خیلیا هست هنوز من دارم، خیلی چیزهایی که راجع به من نوشته شد اون روزا که اصلا اینا دارن تئاتر تجاری سازی میکنن، اینا دارن تئاتر از بین میبرن، اینا خیلی‌ها بعدن 2 سال بعد خودشون شروع کردن، 6 ماه بعد، خیلی 3 ماه بعد وقتی دیدن اینقدر. نه چون مسیر درستی بود دیگه. اگر تو بخوای یه آسیب‌هایی هم داشت، یعنی من نمیتونم بگم چیزی که ما شروع کردیم به دلیل اینکه کمکی نداشتیم. یعنی تو نمیتونی یه کاری شروع بکنی بعد دانشکده و مرکز آموزش تو که داره تئاتر درس میده نه یک کتاب مرجع راجع تهیه کنندگی ترجمه کرده، نه یک ورکشاپ داره. همه جای دنیا خب لیسانس تئاتر تهیه کنندگی تئاتر تدریس میشه، فوق لیسانس داره. نه کسی کمک کرد تو آموزش که ما اینو درس بدیم. مثلا کسایی که سیاستگزار بودن تو این زمینه، خب ببین توی خب میبینی عنوان مدیر این بخش که آقا تئاتر داره توسعه پیدا میکنه، داره خصوصی میشه، داره یه مفهومی به نام تهیه کننده در تئاتر به وجود میاد. تو باید اینا رو بفرستی کارگاهی ببینن، یا اینکه اینجا آموزششون بدی، یا اینکه درس بدی مبانی بازاریابی و مبانی نمیدونم مدیریت فرهنگی و مخاطب شناسی و بعد یه سری ابزار براشون در نظر بگیری. مثلا شهرداری باید بگی خیلی خب آقا بیاین مثلا این استرابوردا مال تئاتر، یا این مجلات مثلا این بخشاش با این درصد تخفیف برای تئاتر، ولی اصلا کسی نمیخواد انگار تئاتر خیلی اصلا یا اصلا اهمیتی نداره. اینقدر مشکلات ظاهرا وجود داره که بحران معنا خیلی در جامعه انگار مهم نیست. جامعه ما با سرعت داره میره به سمت همون ارزش، سرمایه ارزش محور بودن و خب اصلا تو چنگ میزنی برای اینکه بتونی یه چیزی تو بگی آقا یه چیز دیگه هم هست تا غیر از این شیء ها و اینها، یه چیز دیگه هم باید باشه طبعا در این جهان. ولی حالا من خیلی وقتا که تو گفتگو میکنم و اینا هی دارم تلاش میکنم که شعاری ندم که شبیه شعار بشه، ولی دغدغه‌مو دارم تقسیم میکنم. به همین دلیل این دغدغه دائما یاد من میندازه که این حرفو بزنم که ما این کارم شروع کردیم آسیب داشت به همین دلایل، تنها بودن، خودجوش بودن. یهو در از 2 ماه 3 برابر شد اون بلیتی که من گذاشته بودم. این گروه بعدی اومد کردش اینقدر، گروه بعدیش کردش من یهو یه دوستی گفتش که اصلا من میخوام تئاتر شبیه این بشه که یه دوستی میخواد کادوی تولد بده مثلا دوست دیگه‌اش مثلا بلیت تئاتر بده بعد اینقدر گرون بشه که اصلا اینا به نظر آسیب‌هاش بود و فراز و نشیب زیادی هم داشته تو این سالها. یعنی هنوز ما نتونستیم اون نگاه رو دقیق‌تر تبیین بکنیم، بگیم آقا این تئاتر تجاری، حالا تئاتر تجاری هم باید باشه، تئاتر تجاری هم خوبه که باشه، موزیکال ها باید همه جا باشن، کسی نمیگه نه اون بد است این خوب است، اما تئاتری که بتونه خون تازه بده توی اون فضای تئاتری، بتونه ماجراجو باشه، بتونه جستجوگر باشه، بتونه حرف برای گفتن باشه، باید باشه. و اون تئاتر خیلی هم نمیتونه خیلی وقتا با فروش عجین باشه. قرار نیست همه تئاتر رو بفروشن، باید تئاتری هم باشه که اصلا 10 تا تماشاچی داشته باشه، 20 تا تماشاچی داشته باشه و این مسئولیت اون کسی که بعد از این تئاتر رو حمایت بکنه رو کم نمیکنه که یکیش دولته، یکیش ارشاده، یکیش حوزه هنریه، یکیش آقای صاحب برند، آقایی که داری مثلا این همه گردش مالی داری، مسئولیت مدنی و اجتماعی، تو که رستوران داری، تو که کارخانه داری، تو که داری درآمد کسب میکنی، از این مسئول باید کار فرهنگی بکنی. جامعه موظفی که از تئاتر حمایت بکنی
مثلا یه جایی ما رفتیم صحبت بکنیم برای اسپانسرینگ پروژه تئاتر، دائما اون فرد مثلا احساس می‌کرد که خیلی خوب مثلا اینم مثلا مثل چیزای دیگه هست، با ما خب من اینقدر بذارم چقدر برمیگرده، بعد مثلا چند درصد حساب شد میذارم میگم آها مثلا سودش ماهیانه میشه اینقدر، ولی نمیصرفه. و آقا اصلا این قرار نیست، قراره که من میخوام یک نمایشی تولید بکنم با یه سری جوون که اصلا قرار نیست بفروشه، قراره تو حمایت بکنی که این جوونا بتونن کار کنن، بتونن دیده بشن، بتونن حمایت بشه ازشون. این اصلا سوال اصلیه. آره الان دیگه به همه چیز شده دغدغه تماشاچی، یه سری شغلای جدید در تئاتر به وجود اومده، یه نفر فقط وای میسته از تماشاچی که دست میزنه فیلم میگیره، یه نفر پشت صحنه هر چهره‌ای که میاد ازش میگه خب نظر شما چی بود، یه نفر مجبور میکنه که چیزی امضا کنی، بعد یه نفر دیگه، یه سری شغلای جدید تو تئاتر به وجود اومده که انگار دیگه فقط مهمه که میفهمم تئاتری‌ها رو، برای اینکه انقدر هزینه ها رفته بالا، دستمزدها رفته بالا که تو چاره‌ای نداری برای اینکه سالن رو فقط پر بکنی. یعنی چی؟ یعنی که تو نمیتونی دیگه جستجو کنی. من میخوام تئاتر بسازم خب 2 تا تماشاچی بیاد ببینه، 1 ساعت یه سفری رو داشته باشه بعد بره بیرون. چرا نمیتونم اینو بسازم؟ برای اینکه هیچ کی حاضر نیست در تئاتر سرمایه‌گذاری بکنه. یه نکته جالبی که وجود داشت تو صحبت اولیت، الان غیر مستقیم در موردش گپ زدیم، داشتیم در مورد این صحبت میکردیم که انگار یه زجری وجود داره وقتی تو جواب سوال پیدا میکنی، وقتی دنبال میکنی اون سوالات خودت رو، اون رو داری آروم میکنی. وقتی داری خلق میکنی، کار میکنی، اون رو داری حالش رو بهتر میکنی، فتیلش رو میکشی پایین. میتونیم بگیم این اسمش یک جور زیست خلاق داشتنه، زیست خلاقانه داشتنه. یعنی آروند به خاطر اینکه دنبال خلق کردن بوده، از یک سنی به بعد به یک تجربه‌ای رسیده، به یک چیزی رسیده که باید زیست خالقانه و خلاقانه داشته باشه، خالق باشه. حالا در برابر سوالی که توی رابطه زناشوییش براش پیش میاد، در برابر سوالی که توی یک صنعت براش شکل میگیره. دقیقاً همینطوره. یعنی من وقتی که با بچه‌ها خلاقیت کار میکردم یا امروزم کار میکنم، دائما مسئله‌م اینه که این 1.5 ساعت کلاس، این 2 ساعت ورکشاپ، 3 ساعت ورکشاپ که اصلا ورکشاپ خلاقیت نیست. اگر من بتونم موفق بشم اون چیزی که اینجا کار میکنم و شما بتونید با خودتون ببرید تو زندگی روزمره‌تون، تو اگر بتونی اون شیوه ها، تکنیک ها، اون مرض، اون ویروس، اون مسئله رو با خودت داشته باشی در طول روز و در طول روز دائما چک کنی، یعنی بگی که خب خیلی خب من میتونم این لیوان و الان این دستگیره رو براش گذاشتم، خب من ولی نه اینجوری بردارم. بعد میگم خیلی خب حالا تمرین کن که دیگه با اشیا رو اونطوری که به تو دستور میدن برشون ندار. بعد خب من بعد مجبور میشم اینجوری بردارم، این آب بخورم. این دفعه بعد خوشمزه‌ترم میشه، البته قهوه بود. و یا این مثلا میگه از اون نرمه خارجش کن، همون کاری که دائم داشتی تو ایده ها انجام میدادی. اگر ایکس و وای بریم این دفعه با زد بریم. تو مثالی که از های چرفشی زدید، آره تو کی دائما مثلا حالا داری راه میری خیلی مثلا من آیدش دیوونه. خب وایس همینو اینجا نگه دار. من یه سوالی برام پیش اومد، تا حالا سعی کردی اون زندگی اون طرفی رو تجربه کنی، یعنی زندگی زیست خلاقانه نداشته باشی، آدم معمولی؟ ببین من تمام زندگیم تلاش کردی معمولی باشی. آره دیگه ببین مثلا من که تلاش میکنم مثلا یه بیزنسی را بندازم، دارم تلاش میکنم مثل بقیه آدم زندگی کنم، ولی بعد اونم یهو تبدیل میشه به پروژه فرهنگی. یا مثلا وقتی من تلاش میکنم که خودم رو جا بدم توی یه سری چیزها، به دلیل اینه که دائما میخوام که خب منم دارم زندگی میکنم، یا تو هم دلت میخواد توی مسابقه باشی، دارم ولی هی میبینی که حواس من اینه بچه‌هام که بهش به یه چیزی پرت میشه میره سمت اون، مثلا میدونی یه گل خوشگلی میبینم یا جا موندم، مثلا همه رفتن. واقعیتش همینه دیگه. من میگم خیلی جاها میتونستم مثلا یه قراردادای به بعد نمه کارایی بکنم، بعد الان مثلا فلان چیزو بخرم، فلان تو زمینو داشته باشم و اینها، ولی خب الان وقتی نگاه میکنم میگم که خب در مقایسه با خیلی از همسن و سالهای خودم تو چرا مثلا نباید یه زمینی مثلا داشته باشی به نام خودت. از اون طرفم اگه نگاه بکنی تو الان برای جالب این چیزایی که من دارم میگم، اما برای یکی دیگه میگه ببین این دیوونه است، آدم موفقی محسوب نمیشه، این اصلا یه آدمی بوده که رفت این پروگرام کرد، برای چی که به تو چه ربطی داشته که مثلا جالبه. این روایت خیلی جالبه، این روایتی که کمر خیلی از آدمایی که میخوان کار خلاق بکنن رو بشکنه، خصوصا تو جامعه ما و خصوصا تو جامعه، یعنی تو اصلا در کشورهای
که خودشونو پیشرفته مینامند این کمتر که نیست بیشتره. یعنی ما هی خودمون قر میزنیم ما نخبه کشیم، ما اصلا هم چیزی در اونجا کاملا معیار ارزش تو بر مبنای اینه که حقوقت چقدره. یعنی به بانک بخوای بگی آقا مثلا سلامتو جواب نمیده بانک اگر از یه عددی اگه قرارداد نداشته، کردیت همه چیز اون عدد است که مهمه و این همون درد است که چرا باید رابطه من و تو بر مبنای عدد باشه؟ چرا ما نمیتونیم دست همدیگه رو بگیریم، ما یه رابطه انسانی اول برقرار کنیم؟ آقا ما آدمیم، ما چند صد ساله مگه این چیزا مهم شده که این اشیاء انقدر مهم شدن، این امکانات رفاهی انقدر مهم شدن؟ راست میگی. یه چیزی این خیلی نوعه. این مثلا یخچال داشتن، اینکه فلان محصول رو نری از صبح صبح بری از زمین بکنی بیاری، چه میدونم هر فصلی که میخوای هر روزی بخوای موجود باشه. حالا اصلا من میگم 150 سال نکردی، حالا من میگم حالا یه سری اینو انتخاب کردن و کیفش هم میکنن نوش جونشون و من باز میخوام اینو بگم ولی یه ذره این که تو داری میگی یک نگاه جالب دیگه هم وجود داره به ماها که خیلی هم مثلا این کار عاقلانه‌ای نبوده، میدونی؟ و این نگاه بیرونیه دیگه. آره، و این منو پشیمان نمیکنه. این اتفاقا برای من جالب میکنه که سوژه بعدی فیلم یا تئاترمو پیدا بکنم که اون آدم تنهای در شهری که همه جا یه گمگشته‌ای داره و دنبال اون چیزی نیستش که همه دارن دنبالش میدوئن، حالا اون کیه؟ اون آیا یه بخش وجودی از همه ماها نیست که ما گمش کردیم؟ یه آدم حیرانی که همه ما داریم و داریم. من نمیگم همه بیان مثل من بشن، میگم همتون یه ذره اینقدر به اون حیرونه که توتون هست میتونین توجه بکنین و میتونین اتفاقا بر همین کاری که تو داری میکنی برام جالبه و بر همین اینجام که خلاقیت چیزی جز اون حیرونیه نیست. برای همین باید بره تو زندگی روزمره همه. برای همین سعی میکنی نگاه آدم‌ها رو عوض کنی نسبت به استفاده کردن از همین لیوانی که هر روز باهاش در ارتباطه. دقیقاً همینطوره. من همیشه میگم آقا فکر کنین یه دونه توپ تو بدنتونه، این توپ داره حرکت میکنه، شما دائما من بچه‌ای که ورکشاپ میذاشتم برای این رفتار سازمانی، ورکشاپ خلاقیت میذاشتم، بعد سازمان خب بسیار بچه‌ها میگفت آقا تو چیکار کردی؟ اینا تو یه هفته همه وولی میخورن سر جاشون پشت میز، مسئول مارکتینگ من نشسته کشش گفتی بدن خودشون چیکار دارن میکنن؟ من همه خوشحال‌ترن، همه با یه خنده اینجوری راه میرن، با هم حرف میزنن، میرن اینور اونور، تمرین بدن باهاشون میکردی؟ نه من یه تکنیکی بهشون گفتم بابا قرار نیستش خلاقیت اینجوری نیستش که تو دائما مجبور باشی مپینگ کنی یا مثلا فلان کنی. گفتم یه چیزای کوچولویی رو برای خودت شروع کن، یه گویی فکر کن تو بدنت هی حرکت میکنه، آروم هی منقبض میشه اونجا که این هست. من با این کار دائما تو بدنت از حالت کلیشه شده خارج میکنی و به حال نزدیک میشی. یعنی چی؟ یعنی من اگر چون بدن ما عادت داره دیگه، به صورت طبیعی به این بافت لباسه عادت، به محیطی که توش قرار داره عادت، این کار نکنیم ما دیوونه میشیم. دائما داره پیغام بهمون، عصبامون پیغام میده که اینطوره. حالا تو این نظر که بشکونی، هی حضورت رو هی هر ثانیه‌ای که حضور تو لحظه هستی رو بهتر میفهمی. مثلا که نفستون من دارم نفس میکشم، اجا جالب من اینجا هستم. و این هستن تو یعنی باعث میشه که تو خلاق‌تر باشی، برای که تو واقف میشی به اون موجودیت لحظت. اگه تو بدن خودت رو از اون حالت دائمی که بهش عادت کردی هی خارج کنی، از این وضعیت خارجش کنی و هی حالا داری گولش میزنی دیگه، داری میگه این فکر کنی خبریه، فکر کنی بحرانه، چه خبره، و همین باعث میشه که خلاقیت تو تحریک بشه، تو تریگر بشی، شروع کنی یه جور دیگه میشه نگاه کرد، یک زاویه دیگه، یا همون مثلا برداشتن لیوانه، رفتار متفاوت با اشیاء، رفتار متفاوت با پیرامون. این باعث میشه که در محیط زندگی هم بلافاصله وقتی یکی چیزی میگه تو جواب کلیشه چطوری، خوبم، چه خبر، هیچی، میگه چطوری، راستش بخوای امروز یه ذره اینجوری شد، اینجوری، یعنی جواب خلاق میدی به پرسش، عادت نمیکنی دیگه به اون جوابهای دائمی رو بدی. تو ما جواب دائمی یعنی ارتباط با هم برقرار نمیکنیم. تو چطوری، خوبم، چه خبر، هیچی، چیکار کردی، اینطوری ما داریم حرف ارتباط بینمون برقرار نمیشه. وقتی بین من و تو ارتباط برقرار شد، تو جواب همیشگی رو به من ندی و جواب همیشگی رو به لیوان ندی و جواب همیشگی رو به پیرامون خودت ندی، به بدن خودت تو این فضای ندی. دائما بدن تو در رابطه با معماری که توش قرار میگیره یک پاسخ میگیره. در صورتی که معمار بدبخت اینجا طراحی کرده که قدیما این راهروهایی بود که تو مجبور خم بشی بری توش با بدنت، یعنی اینجوری بری تو، یا یه فضای سقفای بلندی بود که تو باید یا سرتو بالا میکردی حتما، یا یک جوری نورپردازی بود که پنجره به شکلی بود که تو باید از اینجای خونه تو روز قرار میگرفتی، بعد حرکت میکردی میرفتی اون طرف چون آفتاب با تو حرکت میکرد. تمام این چیزها رابطه مستقیمی داره با خلاقیت و حضور.
حضور دارم با چی حضور دارم؟ با عادت نکردن به این چیزی که تو میخوای من عادت کنم بهش. تو میخوای دائما سیستم میخواد ما رو تبدیل بکنه به یک چیزی که عین مورچه اینو برداریم بذاریم اینجا، اینو بذاریم اونجا. اوکی همه این کارا رو میتونیم بکنیم، اما میتونیم این کارا رو با حضور بکنیم، با خوشحالی، با بودن، با متصل بودن به اون جهان خلاقی که هر انسانی به صورت یگانه با خودش داره. چقدر نکته جالبی داری میگی. قبلتر تو صحبتات موقعی که گفتی توی کار تیمی شروع میکنیم ایده پردازی کردن، از چیزهای معمول میرسیم به یک سری چیزهایی که عجیب و غریبش میکنه، داشتی بهش غیر مستقیم اشاره میکردی. اینجا کامل داری مستقیم میگی تو برای اینکه بتونی خلاقیت رو بخشی از زندگی روزمره خودت بکنی، اینه که دائم حواست به این باشه که یک رفتار عادت شده عادی معمولی روتین رو تکرار نکنم، حتی در لیوان برداشتنه، حتی در جواب این سوال که آروند حالت چطوره، بیایم هی نرم خودم رو بشکنم، هی انگار برم سمت این که خودم رو سورپرایز کنم. بله. تو یه اشاره‌ای داشتی توی اون ورکشاپ‌های سازمانی برای اولین قدم یک تمرین بدن میدادی به آدم‌ها. این تمرین بدنه رو یه ذره دقیق‌تر میگی. میگفتی احساس کنید یک گرفتگی دارید بعد چه کار کنن؟ نه اون نبود، اونی که تکنیکا بود. باد کنک داشتی الان بهت نشون میدادم. ولی تمرین داریم تو تئاتر، یه باد کنک با باد کنک که واسه قرمز شروع می‌کنیم. میگم من و تو با هم بازی می‌کنیم، باد کنک نباید بخوره زمین. همینجوری داریم حرف می‌زدیم، اگه الان باد کنک داشتی میگفتم ما داریم حرف می‌زنیم، باد کنک نباید بیفته زمین. بدم پاس داریم به همزمان داریم کار گروهی با هم می‌کنیم. همزمان هم می‌تونیم بشماریم 1 2 کار بیانی هم داریم می‌کنیم. 3 4 5 این بعد نگه داریم. بعد مسابقه اگه تونستیم مثلا 200 تا بشیم. آدما رو تلاش می‌کنین چند بعدی بار بیاری. آروم آدمه دیگه اینطوری نمیتونه بشینه. مجبوره تو فضا حرکت بکنه، مجبور بدوه، مجبور بپره، مجبور اون بخش کودک درونش هم که همیشه سرکوب کرده برای اینکه باید جدی باشه رو. این چه اتفاقی رو رقم میزنه تو؟ این باعث میشه به بدن خوشحاله که میتونه ایده تولید بکنه. چه جمله‌ای. آره این البته مال ژیل دلوز چیزی داره به نام بدن خوشحال و بدن ناراحت. بازش میکنی برامون؟ آره به بدن خوشحال بدنیه که در حقیقت بدنی که میتونه ایده بده، میتونه مفید باشه، میتونه در حقیقت فعال باشه، میتونه زندگی رو یک جوری. بدن ناراحت، بدن بسته، بدنی که در حقیقت سرکوب شده، بدن سرکوب شده اساسا نمیتواند بهره وری داشته باشه، اصلا نمیتواند خلاق باشه. خیلی نمیخوام وارد اون مبحث بشم، ولی چیزی که من میفهمم از خلاقیت به محض اینکه افرادی که مجبور بودن از ابتدا تو مدرسه به ما گفتن اینجوری بشینی دست به سینه، این سرکوب، این بدن بچه رو که دائما تو نشوندی پشت میز، برای اینکه یعنی میخوای اینا رو عین کارگرها تربیت بکنی که بعداً برن در کارخانه ها همینجوری کار بکنن، زنگ تفریح داشته باشن و تو دائما در حقیقت یه بدن سرکوب شده باشه که حرف شنو باشه، برای اینکه به سیستم کمک بکنه که برای سیستم بتونه بهره‌وری اقتصادی داشته باشه. بدن انسانی که باید همیشه باز می بوده، باید مثلا توی جنگل به درخت بالا میرفت، نمیگم اونقدر بریم قدیم، ولی بعد رهاتر باشه و بدنی باشه که بتونه شیطنت بکنه، بدنه بتونه حرکت بکنه، بتونه آزادتر باشه. این بدن میتونه حالا خلاق هم باشه. این بدن وقتی که شروع کنه بازی کردن مثل کودک، ببین بچه‌ها به نظر من اجرایی ترین موجودات روی زمینن. چرا؟ یه روز بچه داره دستش میکنه تو شومینه، برای تو تماشایی، برای تو اجرایی، تو ساعت‌ها میتونی بشینی و نگاش بکنی و لذت ببری از این کاری که داریم. چرا؟ حالا فکر چرا بچه‌ها انقدر تماشایی ان؟ چون انگار تعریف براشون نشده اینو نباید انجام داد، اینو باید انجام داد، اصول اینه. میره تجربه کنه، میره زندگیش کنه، داره کاره رو انجام میده. آفرین. تو لحظه هست، باز داره حضور داره و داره برای اینکه به تو نمایش بده اون کار نمیکنه، واقعا میخواد بره ببینه چیه اون تو. چون واقعا برای اینکه برای بار اول داره به این گردو دست میزنه، این اجرایی میشه بلافاصله. اصلا یه اتفاق جالبی افتاد، اینو داشتی تعریف میکرد، من یاد یه مجموعه مستندی افتادم روی نتفلیکس به اسم بیبیز اگر اشتباه نکنم بود، که بچه‌های زیر 1 سال و نیم 2 ساله رو آورده بودن گذاشته بودن کنار مارا و یه سری از این سوسمار و این داستان‌ها، بدون هیچ ترسی بچه‌ها شروع می‌کردن دست زدن، بازی کردن، ماره میومد دورشون میچرخید، میپیچید، میخندیدن و اون هم احساس امنیت داشت. یعنی اون حیوان هم احساس امنیت داشت، اون بچه هم داشت، چون پدر و مادره بیرون اون اتاق به عنوان ناظر بودن و
جیغ که میزدن، داد که میزدن، هرس و استراب رو که تجربه میکردن، بله، بچه متوجهشون نمیشد. بله، برای که ترس چیزی که ما منتقلش میکنیم. و چه جمله کلیدی گفتی، بدن آزاد ذهن آزاد تحویل میده، ذهن خلاقتر تحویل میده. بله، تو وقتی که با بادکنک بازی بکنی، بعد بشینی ایده پردازی بکنی، تازه این چیزی از تو میاد بیرون. بعد بازم میگم ببین باز رفت این بدن کودک درون یه چیز خیلی مهمیه که تو دائما میخوای حفظش بکنی، میخوای نادیدش بگیری، میخوای بهش توجه نکنی، در صورتی که خب اون بدن کودک رو تو هنوز تو خودت داری. اون رهایی بچه که اصلا قواعد رو هنوز نگرفته و داره رها زندگیشو میکنه، باز امیدوارم من محکوم به ترویج نمیدونم چی نشم، ولی هنجار شکنی و فلانه. نه، منظور من این نیست. منظور من اینه که تو برای اینکه بتونی یک انسانی باشی که بهره وری داشته باشی، خوشحال باشی، اینو باید به همزمان ما بدنمون تنها ابزاریه که داریم و با ما میاد و با ما میره. هیچ چیز دیگه ما غیر از این بدنه نداریم و ما باید بتونیم این ابزار رو به کار بگیریم و این ابزار رو تو نمیتونی دائما بسته بندیش بکنی. از بدن خودت باید شروع کنی، باش رفتار خلاق بکنی، بعد اون رفتار خلاق آروم آروم تبدیل میشه به چیزهایی که تو زندگیت میتونی پاسخهای خلاق بدی. تو بحران خصوصا بدنتون مثل اون اناره است که آب لمبوش میکنی تو بحران. بعد آدما هم همینطورن دیگه. وقتی که آدما نشستن با هم گردو بادو میخورن که خب خیلی نازیم بلدیم، همه قشنگه. الان یه بحرانی اینجا به وجود بیاد، عکس العمل خلاق من تو به اون بحرانه که تمرین ما رو به خلاقیت نشون میده. تو خودت اگه اتفاق بیفته چه عکس العملی نشون میدی؟ اصلا به اتفاقش داده. تو بحران ها چه جوریه؟ چه ویژگی هایی برات اهمیت پیدا میکنه؟ سوال جدید طرح میکنی یا به عنوان یک مسئله نگاه میکنی و همه چیو به عنوان صورت مسئله بهش نگاه میکنم و همیشه شعار من، ما چیز وای فای، پسورد وای فای مون تو خونمون مارن گذاشته creative solutions for life، پاسخهای خلاق به زندگی. ببین خب ما خیلی خودمون میندازیم تو دردسر. اصلا ببین من حالا همین که اصلا دو تا آدم و دو تا فرهنگ مختلف، خب ما خیلی خودمون انداختیم تو دردسر به خاطر حالا اون علاقه و اون انرژی اولیه که وجود داشته. اصلا این کاری که ما داریم با خودمون میکنیم بدون پاسخ خلاق اصلا میسر نیست. اینکه تو بتونی دائما ایده هایی داشته باشی که بتونی این مسیره رو بری. تجربه زیستتون چقدر شبیه هم بود؟ خیلی متفاوت بوده و خیلی هم در حقیقت هر چقدر بچه‌ها بزرگتر میشن و ما خودمون زندگی میره جلوتر، به یه چیزای جالب. خب قبلا الان بچه‌ها باید برن مدرسه، بعد یه جا برن مدرسه. کجا برن مدرسه؟ مثلا آتین یه معلم آنلاین داره در هلند که مثلا میره مدرسه، همزمان فارسی رو هم میخونه، تمام کتابا رو میخونه، هم کلاس سوم اینجاست و کلاس پنجم هلنده. و مثلا امسال آداب اون یکی بچه‌مون همزمان این یه پاسخ خلاقی بود که ما تونستیم مثلا به این موقعیت من فکر می‌کنم بدیم که آره خب آنلاین فارسی بخونه. خیلی از دوستان ما که در هلند زندگی می‌کنن بچه‌هاشون اصلا فارسی صحبت نمی‌کنن. من اصلا اینو نمیتونستم، فکر کردن بهش هم برام ترسناک بود، چون مثلا فکر کنم بچه من دسترسی به حافظ نداشته باشه، به مولانا نداشته باشه، به مثلا عاطف همدانی نداشته باشه، به نمایشنامه‌های حتی ایرانی که نوشته شده، داستان‌ها، به زنجیره سنت و ادبیات غنی که این کشور قدیمی داره نداشته باشه. اصلا چه خیانتی من به پسرم میتونم بکنم، به دختر خودم که مثلا این چیزا رو نتونه بهش دسترسی نداشته باشه، به یه همچین ریشه قدیمی از سنت به این زیبایی که مثلا باز میگم در دنیای معاصر الان یه ژست جدیدی هم هستش که سنت ها دیگه خیلی مثلا ما باید همه رو بزنیم، که نه اینطوری نیست. هیچ درختی که ریشه نداشته باشه با هر بادی فرتی میفته پایین. و ما من نمیدونم، من خیلی با دقت سعی میکنم تو این گفتگو حرف بزنم برای اینکه نه که خودمو سانسور بکنم، اما باز ما در جهان سوء تفاهم ها زندگی میکنیم و دائما بیشتر از این که بخوایم ارتباط برقرار بکنیم دنبال اینیم که از آدما یه سوتی بگیریم، یه بهانه‌ای بگیریم، بگیم که نه مثلا اینو گفت مثلا فلان فلان فلان. دوست داریم که این جنگه، اینم باز تلاش برای ارتباط برقرار کردن ها، یعنی بحران ارتباط چون وجود داره و ما هیچ کس نمیتونیم ارتباط برقرار کنیم. این فحش دادن تو فضای مجازی هم یه جور تلاش برای ارتباط برقرار کردن. یه روزایی که دو تا دست آدم تو خیابون دارن به هم فحش میدن، من میگم که اینا چون یه عمر نتونستن با هم ارتباط برقرار کنن، الان دیگه تو خیابون دارن به هم فحش میدن، دارن دیگه میزنن. مدلی از ارتباط ارتباطه، ولی خب حالا بحرانی شده. برای همین خوبه که ما با هم داریم حرف میزنیم، برای همین خوبه که آدم‌ها با هم حرف بزنن. این حرف نزدن ریشه خیلی از سوء تفاهمات جامعه شناسی و رفتار شناسی و فرهنگ امروز ماست. ببین من اگه بخوام مثلا داریم راجع موضوع با دوستی گفتگو می‌کنیم، میگم بهش ببین اگه من بخوام از این زاویه دید نگاه بکنم، میخوام اون زاویه دید رو صرفاً
بدم، اون زاویه دید رو میخوام باز بکنم. منظور نیست که من دارم اونطوری فکر کنم. مثلا براش سوء تفاهم میشه، میگه مثلا تو هم اینطوری فکر میکنی. آقا من اینطوری فکر نمیکنم. با شخصیتیه که برداشتم عینکشو الان زدم. من این یک دوربین میتونم 360 درجه دور این موضوع حرکت بکنم برای اینکه تمام ابعادش رو ببینم. چون من تا تمام ابعادش رو نبینم نمیتونم خلاق باشم. بعد پلم میزنی بین اینا. مثلا تو با نگاه آدم خوشبینانه به مسئله نگاه میکنی، به یک راه حل میرسی. از اونور با کلاه سیاهت نگاه میکنی، به یک راه حل جدیدی میرسی. بعد نقطه‌ای هست که اینها رو بخوای با هم ترکیب کنی، به هم وصل کنی. بله اینا همه در نهایت برای یک روندن. تو طراحی روند که خیلی مهمه، اینا رو میگنجونی. یعنی میگه آقا من الان تو این جلسه اول میخوام همه خوشبین باشن، بعد میخوام اینجوری باشه، بعد میگم نه اصلا هر کی یه رنگ داشته باشه. اینا رو بندازیم به جون هم ببینیم چی میشه. و موضوع چیه؟ موضوع رسیدن به یک چیزیه که به نیاز صورت مسئله کمک بکنه. می‌بینی ایده، جذابیت ایده تو محدودیته. می‌بینی ما به جای غر زدن و اینکه هیچ کاری نمیشه کرد، خیلی کارا رو نمیشه کرد. خیلی محدودیت‌ها وجود داره، خیلی فشارها وجود داره، خیلی سختی‌ها هست. اما انتخاب من چیه؟ من بشینم منفعل باشم، گردن همه کس و همه چیز و همه شرایط بندازم که آقا من نمیتوانم کار بکنم، یا اینکه تو همون محدوده‌ای که دارم یک پاسخ خلاق بدم به موقعیت خودم و سعی بکنم که کاری انجام بدم، به سوژه تبدیل کنم خودمو، فاعل باشم، یه چیزی اضافه بکنم بر اساس اون چیزی که بهش اعتقاد دارم و باور دارم و بعد حالا بهش ایمان داشته و روش کار بکنم. و بعد خیلی از برندها، خیلی از موفقیت‌های تجاری و اقتصادی، خیلی از بچه‌هایی که الان کلی مثلا برای خودشون محتوا تولید میکنن و کار میکنن از همین مسیر رفتن. همون امکاناتی که داشتن خودش بوده و خونش رو یه موبایل شروع کرده با یک ایده، یه کاری رو کردن روش پایمردی کرده و بعد الان کلی ویو میگیره، کلی موفقه، میتونه درآمدزایی بکنه برای خودش و بعد حالا تونسته توسعهش بده، استودیو بگیره، بعد تونسته یه امکانات دیگه‌ای بهش بده و من فکر میکنم که تمرین همین موضوع پاسخ خلاق دادن به صورت مسئله ها خیلی تمرین مهمیه. دومم این که فکر میکنم شرایط ما اصلا شرایطیه که موظفیم که دائما پاسخ خلاق بدیم به پیرامون خودمون. اینا آروندی که یه حدی از تجربه زیسته رو داره، یک سری موفقیت ها رو برای خودش درست کرده داره میگه، ولی تو از روز اول آدمی بودی که اجرایی بودی. میدونی نکتم چیه؟ یعنی داری میگی که آدم باید کننده باشه. تو وقتی که تایید میگیری، موفقیت داری، راحت تر میتونی بری آدم کننده بشی، نترستر شدی. ولی روز اول تو دوران دانشجویی این مدلی نبودی ولی باز داشتی پیش میرفتی. بله، من شرکت قرمز رو در سن 15 سالگی ثبت کردم. بعد من تو سن 17 سالگی ما یه انباری داشتیم پایین خونه‌مون، اون انباری رو توش کرده بودم، هم توش تمرین میکردم، هم اتاقم بود، هم دفترم بود، هم توش اون موقع ما از این کارتای خانواده‌تون عجیب غریب بودن که اینطوری شدی چاپ میکردیم و مثلا میفروختیم اون موقع. ببین بالاخره مثلا خانواده من، مثلا پدر من یادمه که خیلی تلاش کرده که من خیلی چیزایی، مثلا من چه مثلا 12 سالگی گذاشته کلاس زبان، خصوصی زبان انگلیسی بخونم مثلا. آره قطعا موثر بوده. در هلند به بازیگرا که درس میدم، اونجا مثلا یه چیزی وجود داره که تا اونا خب اونجا همه چی اینجوریه که تئاتر شکلی کار میشه که توی درخواستی میده به اسم مؤسساتی، اون مؤسسات درخواست رو قبول میکنن، منابع مالیشو تامین میکنن برای تو و تو میتونی کار کنی. و اگه اون نباشه اصلا هیچ معنی نداره، هیچ کس کاری نمیکنه. بخش خصوصی هم حتی هم خصوصی هم دولتی، آره همه چی. و بچه‌ها همه منتظرن که اون پوله رو بگیرن. اونجا تازه؟ آره اون پوله رو باید بگیرن تا کار کنن. چون اونجا اینجوری نیستش که ما بریم که کار کنیم بفروشیم گیشه بعد پول بیاد. اونجا اینجوریه، تو پروژه‌تو میدی بعد هزار جور چیز وجود داره. تو دانشجو به یک عالمه جا میتونی درخواست بدی، پروژه‌تو بفرستی، اونا تایید میکنن، به تو گرانت میدن، منابع مالی تو تامین میکنن و تو میری اون کارا رو میسازی. و خب اینم خودش شیوه، حالا بعداً اگر شد صحبت میکنم، خودش شیوه کنترل هم میشه. همه منتظر اونن، یعنی تا اون نباشه، تئاتر خوب نباشه، اون نباشه، هیچ کس کاری نمیکنه. و من هی بهشون میگم بابا من از یه انباری شروع کردم، اگه ایده خوب دارین
4 تا دوست خوبی دارین که تو بازیگری اون کارگردان اون طرح صحنه است، با هم جمع شین کار کنین، کارا رو بسازین، کارا اگه خوب بود دیده میشه. منتظر فانده و پوله و اینکه حالا اون تئاتر بشه نشه مثلا عمرت ای حرف برای گفتن دارین، اقدام کنین، انجام بدین. حالا من روحیه رو داشتم روز اول، این روحیه‌ای که کارا رو انجام بدم و داشتم، همیشه از من می‌خواستم که این کارا رو برم انجام بدم. انجام دادن کار مثلا همیشه بین دوستای من شوخی هست، میگن که هیچی الان صبح بگم هتل بسازم میره میسازه، حالا ما نمیدونیم چه جوری. که البته باز من با این روحیه جام که عوض میشه باز نمیتونم اون کارا رو بکنم. یعنی مثلا منو برداشتن گذاشتن یهو در کشور هلند، منم یهو دست و پام بسته میشه. نه دست و پات بسته میشه، با اینکه مثلا من اونجا سالی 2 تا 3 تا تئاتر انجام دادم، دانشگاه درس میدم، ورکشاپ گذاشتم برای مهاجرین و اینها، اما همزمان کمپانی تأسیس کردم. یعنی با اینکه این کارا رو کردم دارم میگم که به اندازه‌ای که اینجا میتونم، چون اونجا باز میدونیم سیستماتیک مسئله اقتصاد اونجا خیلی جاری و ساریه، میدونی دائما اینجا اقلا اعتباره رو ساختی، خیلی جاها میتونی ازش استفاده کنی، شبکه انسانی وجود داره. بودم خودمو کوبوندم خیلی به در و دیوار، الان یه ذره میدونی اون انرژی قبلی هم نیست، بعدش هم تن دادن به سیستمم دیگه برای من خیلی سخته. همه جا یک شکل مشخص سانسور وجود داره، همه مثلا اینجا یه عده میان مثلا میگن تو این کارو بکنی، این کارو نکنی، قوانین این قوانین نیست. این یه شکل توی هنرمند آزار میده که یه کاری میخوای بکنی که نمیتونی، و این اصلا موضوع این نیست. من خیلی وقتا اصلا موضوع این نیستش که حالا بخوای مثلا فلان کارو بکنی یا فلان چیزو نشون بدی یا مثلا اینقدر گوشه که این اصلا مسئله من هنرمند این نیستش که این چیزا رو نشون. من یه وقتایی میخوام کار بزرگتری بکنم نمیشه کرد، یه مفهوم دیگر رو میخوام بگم که مجبورم از این مسیر دیگه‌ای ببرم آدما رو، بعد حرفمو بزنم نمیشه کرد. اما در اونجا تو توسط همین پوله، همین فانده، همین میدونی اونجا مثلا تو میری خب پروپوزال تو میدی به تو یه پولی بده، بعد آروم آروم آدما یاد میگیرن که ها بعد اینجوری امسال اینجوری بعد بنویسیم تو بده. بعد یه سال همه کارا شد مثلا این مدلی هم نیست که بیان اعمال نفوذ کنن بگن اینطوری تغییرش بده. نه اصلا، ولی چون نگاه میکنی که کار فاندر نمیتونی جذب کنی، یه سال معلومه که اون آدمایی که اونجا هیئت انتخابن مثلا الان امسال موضوع مثلا مهاجرته، همه کارا میشه مهاجرت. یه سال مثلا راجع به زناست، یه سال مثلا چه هرچی. یعنی که چی؟ یعنی که تو آروم آروم داری مثلا موضوع تو حملت هم که میخوای بسازی میگی خب مثلا یکی از چیزاش رنگین پوسته، این بد نیست ولی این هم باز یه جور آزادی به تو نمیده به عنوان هنرمند که اون کاری که میخوای بکنی دیگه. و باز باید خلاق باشی اونجا، یعنی تو باید خلاق باشی برای اینکه بتونی کاری که دغدغت مسئلت معناست برات رو انجام بدی. اینجا هم همینطور، اینجا هم باید تو خلاق باشی، اینجا دائما باید با خلاقیت بتونی اون کاری که میخوای بکنی و حرفی که میخوای بزنی رو بزنی. واسه اون قصه‌ای که میخوای تعریف کنی رو تعریف کنی، چون گاهی اوقات قصه‌ای که میخوای تعریف کنی مجبوری تو چیزایی بذاری که خب نمیشه و اونا رو باید با خلاقیت بتونی بگی دیگه. که باز معنیش این نیست که ما میخوایم یک جهانی درست بکنیم که مثلا توش این باشد. ما چیزایی که هی وصل میشه به هنرمندا متاسفانه خیلی اون چیزی نیستش که هستند. خیلی وقتا تو دلت میخواد قصه هایی بگی که از جامعه اومده و اتفاقا مسئولیت توئه که آینه‌ای باشی جلوی جامعه و بتونی در حقیقت سری چیزا رو نشون بدی، یه سری چیزا رو نقد بکنی، یه سری چیزا رو حرف بزنی، یه سری چیزا رو سعی کنی اون همون ارتباط رو برقرار بکنی، ارتباط انسانی رو برقرار بکنی، اون عشقی که گم شده رو دوباره برقرار بکنی بین آدم‌ها، وصلشون بکنی که همدیگه رو ببینن. نه رابطه انسانی که از روی ترس از مثلا جریمه شدن باشه، نه رابطه انسانی که از روی ترس از تنبیه شدن باشه، رابطه انسانی که اگه تو میخوری زمین یا یه تصادف میکنی یا داری کتک میخوری، من گوشیمو در نیارم و تو فیلم بگیرم. من تا کجا وارد میشم وقتی تو داری کتک میخوری؟ اون مرز خلاقی که من خودمو به درد سر میندازم برای آدمی که داره اونجا کتک میخوره کجاست؟ من کی فاعل میشم؟ کی خودم میندازم وسط؟ نزن آقا. یا که زنگ میزنم به پلیس، یا که گوشیمو در میارم فیلم میگیرم، یا که راه میکشم میرم. کدوم یکی از این انتخاب‌ها رو میکنم؟ ما چی کار میکنیم تو این شرایط؟ وقتی میبینیم مثلا یه آقای گنده داره مثلا یه خانومی رو به قصد کشت میزنه روی مثلا زمین تو خیابون، آیا من وارد میشم؟ آیا من وارد نمیشم؟ آیا مثلا یکی که الان داره مثلا یه سری بچه رو توی جای دنیا میکشه، آیا من باید بهش عکس العمل نشون بدم به عنوان هنرمند یا نباید بهش عکس العمل نشون بدم؟ با من هنرمندم صرفا، نه به عنوان آدم. من به عنوان آدم، به قول تو، به عنوان مرز اون جای انسانی که من واسطادم کجاست؟
مرز اونجایی که من باید فریاد بزنم کجاست؟ کجا آدم ها منفعلن در مقابل ظلم، خشونت؟ ببین یه نکته وجود داره در مورد این انفعاله. آدم ها به عنوان دلیل ازش یاد میکنن، میگن ما منفعل شدیم الان به خاطر اینکه یک بار فلان کار رو کردیم شکست خوردیم، فلان کار رو کردیم احساس حقارت درمون شکل گرفت، فلان کار رو کردیم تروماتایز شدیم. برای همین اون تجربه زیسته که عموما منفی بوده باعث شده امروز انتخابمون این باشه کاری نکنیم که شکست نخوریم، مقصر نباشیم که کسی نیاد تحقیرمون کنه، کسی نیاد گوشمون رو بکشه. این بحران به درد سر انداختنه دیگه. این همون فکری که من باید پیش از هر کار که تو از من میپرسیدی چی شد که آروند این کارو کرد، از خودم میپرسیدم دیگه، چون من هم تروماتایز شدم، هم شکست خوردم. باور کن برای هر بار برخواستن هزاران بار زمین خوردم و ولی خب ببین همینه دیگه. ولی خب چه اتفاقی تو ذهنت میافتاده که با اینکه اونا رو هم تجربه میکردی باز خودت رو تو دردسر مینداختی؟ همینه دیگه، من میگم یه مریضیه دیگه. ببین یک تلاشه برای اینکه به زندگی معنا بدی. من اینجوری میتونم نفس بکشم. من اگر این کارا رو نمی‌کردم، اگه تئاتر کار نمی‌کردم خفه شده بودم. واقعا میگم خفه میشدم. که اتفاقا نمایشی هم که الان داریم تمرین میکنیم ماهی بلژیکی، اونم دقیقاً راجع به همینه، راجع به موجودیه که نمیتونه نفس بکشه و آبشوش در آورده که بتونه نفس بکشه. که قرار اجرا برید؟ آبان ماه در باغ کتاب قرار بود اجرا بریم. حالا ممکنه تغییراتی تو زمان تاریخ متنش خودت نوشتی یا همونی که نویسنده فرانسویه که 5-6 سال پیش فکر می‌کنم نوشته شده، دیرتر کمی زودتر، که متن جدیدی برای بار اولم داره ترجمه میشه تو تئاتر. چی شد انتخابش کردی؟ همین موضوع دقیقاً اصلا به همین یادم افتاد. همین موضوع، چون یک رابطه انسان امروزی در یک انسانی که در یک جهان نامناسب زندگی میکنه و اینکه ما چجوری خودمون میتونیم تسلی بدیم تو این جهان. راجع به همون رنج است. من چجوری میتونم زنده بمونم؟ بقای من الان چجوری میتونم به این زندگی معنی بدم؟ چجوری میتونم خودمو تسلی بدم؟ چطور میتونم نفس بکشم تو جهانی که نفس کشیدن هی سخت‌تر و سخت‌تر و سخت‌تر داره میشه؟ تو ارتباط اولیه، برخورد اولیه قلابت کرد چون ذهنت درگیر این سوالات بود، یا ذهنت درگیر بود دنبال یه پیاسی، دنبال یه متنی، دنبال یه چیزی گشتی؟ هرچی خب نمایشنامه میخوندم خوشم نمیومد. دوستی داریم حمید قرایی، نمایشنامه رو میفرسته برام من بخونم که مثلا پدر رو هم او ترجمه کرده بود و هرچی میخوندم این ورانورم نمایشنامه رو میخوندم چیز نمیشدم و اخیراً هم چون خیلی نمایشایی که کار میکنم خیلی همون تعاملیه و همه ایدهش از صفر شروع میشه و خودمون میسازیمش با نویسنده میریم جلو، دیگه خیلی سختمه نمایشنامه آماده‌ای رو کار میکنم. و شرایط تئاتر ایران هم دیگه جوری نیستش که تو بتونی یک سال مثلا با گروه 6 ماه یا 5 ماه 3 ماه با هم بسازید بیاین بالا. دوباره نمایشنامه میگشتم که میام مثلا کار کنم، بعد یهو اینو خوندم و همون اول به شدت روم تاثیر گذاشت و بسیار بسیار نمایشنامه درخشان و درجه یکی بود. و اونم میان رشته‌ای و تعاملی بود؟ نه یه نمایشنامه تعاملی نیست، تئاتر، یعنی تئاتر داری تبدیلش میکنی؟ نه اصلا تعاملیش هم دارم نمیکنم، همون شکلی که هست دارم کارش میکنم. اتفاقا این انقدر دوستش داشتم که اصلا میخوام همون اونو کار کنم، خیلی نمیخوام از بیرون چیز بهش اضافه کنم، دارم متن رو کار کنم اتفاقا. و خیلی اصرارم به متن کار کردن برای همه الان این گروهی که داریم تمرین میکنیم عجیبه. مثلا کاظم سیاحی که بازی میکنه تو این کار و تعجب میکنه که من چقدر همیشه مشکل کاظم با من بودش که من خیلی تحلیل نمیکنم، مثلا خیلی وقت از تحلیل فراریم، معتقدم که تحلیل دست و پای ما رو میبنده در تمرین و بیشتر از مسیرهای دیگه نزدیک میشم به اجرا. اما اینجا برعکس خیلی روی زیرمتن‌ها و تحلیل‌ها و لحن‌ها و این که متن داره چی میگه واسطادم و خیلی عجیبه برای همه که مثلا من دارم این کارو میکنم. و اینم هست، من برای هر کاری هم که شروع میکنم یک استراتژی تمرین دارم. من هیچ کدوم تمریناتم شبیه هم نیست. کار با بازیگر هم شبیه. من بچه‌ها گروه خودت نیستن؟ گروهی که مثلا مثلا با کازی 4-5 تا کار با هم کردیم و کازی از همین گروه میاد، ولی هر بار یک شیوه. یعنی مثلا ما تنتنه که با کازی تمرین کردیم با الان که پارسال که ریشابی رو تمرین کردیم یا سال قبل که مثلا فیلم کوتاه با هم کار کردیم، هر کدوم از اینا پروسه تمریناش کاملا با اون یکی فرق می‌کرده. مثلا پلنگ صورتی رو که ما با کاظم و
بچه‌ها کار کردیم کاملا تأمیناتش متفاوت بوده تا الان که داریم این کارو میکنیم. خودش رو میسپاره به تو هر سری، یعنی به فرایند منظورم. کاظم سیاحی خیلی بازیگر جالبیه نظر من و خب خیلی توانمندی‌های پیچیده‌ای داره و اگر ازش حضور بخوای حضور جذابی بهت میده، اگر ازش طنز و کمدی بخوای میتونه اونو بشکنه و یه شوخی‌هایی بسازه و توانایی صدایی خیلی جالبی داره و همزمانم خیلی خوب متن رو میفهمه. یعنی همه شما که میخونه خیلی بالا پایین و استخوان‌بندیش رو خوب میتونه و برای همین و جز بازیگرهایی که برای من دغدغش بازیگری کردن. خیلی خوب ممکنه خیلی کارایی بکنه ولی وقتی یه متنی رو خوشش بیاد و بخواد باش واسه و کار بکنه پاش وای میسته و کارش میکنه و دیگه براش مهم نیست که چقدر ازش پول قرار در بیاره. مهم اینه که دلش یعنی هنوز اون بیماری بازی کردن نقشای متفاوت و اینها رو داره. برای همینم برای من جذابه باش کار کردم و معدودن بازیگرای اینطوری که مثلا واقعا مسئلهشون باشه هنوز و تو زیاد داریم و بازیگر خوبه درخشان در تئاتر ولی کن مارکازی خیلی اینطوریه و اون یکی بازیگر مقابلم که خانم طاهره هزاوه هستش که الان یه کاری هم داره کار آقای خیر نژادی که دارن برادران کارامازوف رو اجرا میرن تئاتر. خیلی طولانیه. آره جالبه. یه پیشنهاد باز خلاقیه به یک موقعیتی که تو بری تئاتر رو 700 زندگی آره. و سالها هم براش کار کردن و خلاف باز جریان رسمی تئاتر. به نظر من ندیدم کارو ولی خب خیلی تعریف شنیدم و آخه تعداد اجرا محدوده دیگه چون فکر کنم فقط شنبه ها شنبه ها فقط اجرا میدن به خاطر شکل اجرا. خب کار جالبی کردن دیگه. یعنی باز اونم یه پایمردی و ایمانی داشتن به وضعیتی که برخلاف اون چیزی که رسمیه یه کاری که سعی کردن بکنن که اون کاری که می‌خواستن و خب این همه بچه که این همه مدت یه کاری رو تکرار کردن و 7-8 سال پای نمایشی واسطادن پای تمرین کاری به نظر من قابل ستایشه. جالبه. اتفاقه و اتفاق مهمیه. الان چون درگیر این پروژه هم هستی که متنش اوریجینال نیست و مال خودت نی و از اول درگیر ساخته شدنش، پردازش ایده، ورود ایده های جدید که همون سوالات و جواباتیه که داری به اون سوالا میدی نیست، تفاوتش با اون پروژه هایی که خودت کامل درگیرشی چیه؟ ببین من الان دیگه سال هاست که 3 نوع کار دارم تقریبا. یه کارایی که همین وابسته به متن مثل نمایش پدر، مثل نمایش ریشابی، اینا خب نمایشایی که متن دارن و من متن کار میکنم. مثلا میکنم با اون متنی که دارم اون تئاتر رو بسازم. آخه ریشابی تو با ریشابی یه نفر دیگه باز متفاوت آره بازخوانی بود از رمان دیگه بالاخره. خب متن داشت یعنی از ادبیات اومده بود. نکته اینه که چطوری اونو مال خودت داری میکنی و چه تفاوتی داره با اون جنس پروژه هایی که از شکلگیری ایده اولیه درگیرشی چون اونجا داری باهاش زیست میکنی. ممکنه ماهی بلژیکی کی بخونه مثلا چیز دیگه باشه اصلا یعنی یه خوانش دیگه بکنه یا مثلا ریشابی رو ممکنه کی بخونه. من رابطم با ریشابی موقعیت خودم بود که خب موقعیت خود ما بود همش با همین اشیا و پیرامونمون که همیشه درگیرش هستیم. سوال من این بودش که برای من این آقای دون عین چیز میمونه، عین رابطه من با پول میمونه. من میدونم این منو میکشه ولی خیلی وقتا درگیرش میشم، درگیر مصرف گرایی میشم. اینم دلم میخواد اونم میخوام داشته باشم، حالا یه اپ جدید اومده من مکبوک فلان لازم دارم نمیدونم. بعد این برای اینکه اونو بتونم داشته باشم مثلا مجبورم برم کارایی بکنم که خیلی دلم نمیخواد بکنم دیگه. رابطه من دائما یعنی من این اون دخترم که توی قصر این آقای دون غذای خوب و نمیدونم بهترین چیزا رو در اختیارش میذاشم، همزمان میدونه خب این میفهمیده بود از جای به بعد که این میکشتش، همزمان هم عاشقش هم شده بود و چیکار باید بکنی توی موقعیت. من برای اینکه اون کارا رو بکنم مجبورم برم یه جای درس بدم که دلم نمیخواد، مثلا به یه پیشنهادی هم که حالا خیلی باب میلم نیست بعد برام مثلا اون پشت کارهای تجاری هم بکنم که بتونم مثلا اونها رو داشته باشم دیگه. برای این رابطه برای من این خوانش بود و سعی کردم اینو بسازم. حالا ممکنه که یکی دیگه اصلا یه چیز دیگه رابطه راجع به عشق بسازه یکی دیگه. مثلا همین نمایشم الان برای من این نفس کشیدن اینکه آبشوش در آورده برای اینکه بتونه نفس بکشه و رابطه درونی این انسان با و این گفتگوی یه دختر بچه با یه پیرمرد، یه فضایی که داره میسازه، این برای من این جالبه و این خوانش من میشه و تو اجرام روی این چیزا تاکید بیشتری میشه. یه نفر دیگه ممکنه کاملا یه خوانش دیگه بکنه و یه چیز دیگه بسازه از این نمایش. خب تو کارگردانی کردن چطوری متوجه میشی الان بازیگرت باید این مدلی بازی کنه، این مدلی احساس کنه؟ به این بخشش خیلی کاملا کار فنیه.
یه بخشش مبتنی بر ریتمه، یه بخشش مبتنی کاملا بر ریتم اون لحظه است و کاری که باید بتونم تو صحنه داری میسازی باید یه کاری بکنی با مخاطبت. مثلا مثل که برای تو تصمیم بگیریم که مثلا دقیقه مثلا 98 می‌خوایم که یه خنده‌ای بگیریم، یعنی یه شوخی با هم درست می‌کنیم. مثلا تو میگی آره ما می‌خوایم پارت اولین باشه، ما هم همینطوریم دیگه. ما میگیم من می‌خوام الان این کارو بکنم، می‌خوام اینجا تماشاچی احساس بکنه که او این الان میزنه اینو میکشه. حالا اینو چجوری ایجاد می‌کنیم؟ پس تو باید اینطوری بازی کنی، تو باید اینطوری بازی کنی، تو باید این موقع موسیقی باید این باشه. این دراماتورژی اون لحظه است که این لحظه رو میسازه. یعنی دونستن این که خب من میخوام یه زنجیره رفتارهایی من با تو مخاطب میکنم که تو احساس میکنی اومدی بیرون یک اتفاقی برات افتاده. گفتی کارات 3 دسته است. یه دستش که وابسته متن، یه دستش کاملا بر اساس یه پرسشی شروع میشه. ایده اولیه‌ای من دارم که اون مأموریت‌های غیر ممکنه که با نویسنده و دراماتورژ و گروه هم میشینیم که یه مثلث بین من و نغمه صمینی و مارین که در حقیقت با هم ایده رو توسعه میدیم و سعی میکنیم به چیز یه بخش نغمه مینویسه، ایده هایی رو من با هم میسازیم اجرا رو و روی صحنه میبریم که عموما تعاملیه، عموما راجع به مسائل شخصی یا واکنش من به اون مسائل پیرامونی که دارم تجربه میکنم، عموما تماشاچی توش مداخله داره، عموما یک سویچ های عجیب غریب جالبی توش هست. یه مدل دیگه هم هستش که در حقیقت از توی اجراهایی که از کارگاه ها بیرون میاد. یعنی مثلا من در هلند با یه سری مهاجری که اومده بودن که خیلی هاشون حتی مدارک هویتی دیگه نداشتن و اینا براشون کارگاه‌های قصه گویی گذاشت خانم من و باشون کار کرد و بعد یه سریشون که دلشون می‌خواست قصه هاشون رو تئاتر کنن اومدن و باشون تئاتر ساختیم. و تو ایران هم مثلا با یه سری خانه نمایش دا اجراش بود. اون بود کار دیگه بود که مارین کرده بود اینجا با اونم جزء همین شاخه است تو گروه ما. بله، ولی اون در ایران در حقیقت از روی ورکشاپ ها کارگاهایی که برگزار میکنیم ما کارگاهایی داریم که حالا تبدیل میشن به اجرا، مثلا همون بازیگرایی که رایگان درس میدیم از خودشون قصه میگیریم و باهاشون تئاتر میسازیم. که اولین تجربه من مثلا یه نمایش بود به نام بین خودمون باشه که سال اول کارگاه رایگان بود که فارس باقری متنش رو از بچه‌ها گرفت نوشت و اجرا کردیم و همینطور تا آخریش که مثلا موضوع چیه بود. اون شاخه اینه که اولا هم هدفش اینه که بچه‌ها جوون‌ها رو معرفی بکنه، خیلی هدفش فروش نیستش که حتما نمایش باید بفروشه. در حقیقت از یک فضای آموزشی میاد، ورکشاپ کارگاه میان، آدم‌ها خودشون رو معرفی میکنن و در حقیقت راجع به اینه که اتفاقا به آدم‌ها صدا بده و خلاقیت و اجرا و تئاتر و ارتباط با بدن رو ببرن تو زندگی روزمره خودشون. ممکنه خیلی از اون بچه‌ها که تو کارگاه شرکت میکنن خصوصا در هلند اصلا نخوان بازیگر بشن، ولی خب یه سری تروماهایی رو تجربه افرادی داشتیم که از آفریقا آمده بودن، از سوریه آمده بودن و اینا تروماهای جنگی خیلی پیچیده‌ای داشتن، اصلا تو این پروسه تئاتر دگرگون شدن برای اینکه صداشون رو پیدا کردن، بدنشون رو، و تونستن راجع به قصهشون جلوی 300 نفر آدم حرف بزنن و نقد بکنن و بگن که ما اومدیم مثلا در یک جهان دیگه و این جهان مثلا اینجوری تو و قصه های خیلی جالب. یعنی قصه گفتن من مثلا خیلی به نظرم اولین چیزی که به ذهنم رسید وقتی که این 12 روز ما تجربه کردیم گفتم کاش که من دسترسی داشتم مثلا به یه وزارتخونه ارشادی، جایی که بهشون میگفتم که بیاین الان یه سری کارگاهایی بذاریم که مردم بیان قصه هاشون رو تعریف کنن، بیایم ما قصه هامون رو به هم بگیم، این یعنی فرو خورده نشه، ما بتونیم قصه هامون رو به هم بگیم. این بشه اصلا یک اجرای این تجربه قصه های این 12 روزه، چون هر جا تو میرفتی آدم‌ها قصه داشتن. ناخودآگاه همه نیاز داشتن برام قصه بگن، چون همه دور شده بودن از هم، نمیتونستن بر هم دیگه تعریف کنن. اولین کاری که همه میکردن که دور هم جمع میشدن قصه تعریف میکردن، ما اینجوری شد، اونجا اینو دیدیم، بعد ما این کارو کردیم و اینو بعد ما میکردیم فیلم، ما اینو میکردیم اجرا، ما اینو بکنیم یک فستیوال. کاری که این مردم به طرز جالبی انجام دادن، رفتارهای آدم‌ها رو تو در خیابان‌ها، چه آدمی که اونجا واسطه بود که مثلا ماشین‌ها رو چک بکنه که مثلا توش پهپاد نباشه، این چکایی که تو خیابون، چه اونها رفتارهاشون و چه مردم، چه تو خیابون تو شهرستان‌ها این وقت پشت صف پمپ بنزین، توی من یه رفتار متفاوتی می‌دیدم از مردم نسبت به قبل. این جالبه و این قصه ها باید بازگو بشه و این نمیشه. این من تلخه، میدونی، این که ما دسترسی نداریم که از این کارا بکنیم، این که من بعد از این همه سال کار کردن نمیتونم مثلا اونجا یک انسجام عمومی ایجاد بکنم که آقا آدم‌ها قصه‌هاشون رو برای هم تعریف بکنن. وقتی ما قصه‌مون رو برای هم تعریف کنیم دوباره اون ارتباط برقرار بشه، دوباره اون کانکشن. می‌بینی وقتی قصه تو الان که داری قصه منو میشنوی با هم ارتباط برقرار می‌کنیم. چرا اصلا یه رادیکال میشن، افراطی میشن؟ برای اینکه هیچ کسی قصه‌ش رو نمیشنوه، نشنیده، بعد یکی که داره یه چیزی میگه محکم، فلان ها این دم داره حرف منو میزنه، میره پشت اون وای میسته.
در صورتی که قصه‌شو بشنوم، اگه فضایی براش ایجاد بشه که بتونه قصه‌شو بگه، دیگه افراطی نمیشه. بله خیلی قشنگ داری میگی. و نکته جالبی اشاره هم داشتی که شنیدن قصه اون آدم‌ها توی ورکشاپ داشته به تو خوراک قصه‌ای، خوراک روایی میداده و خوراک فکری حتی میداده. چون یه تجربیات دست اولی دیگه، یه آدمی که مثلا توی سوریه درگیر جنگ داخلی بوده یا یه نفر که از آفریقا با قایق قاچاقی پا شده اومده اروپا، چه اتفاقاتی رو تجربه کرده. یکی از افرادی آدم ترکی بود که فرار کرد با زن و بچه‌اش توی پروسه شدیدی و حالا رسید به آلمان و بعد به هلند. این قصه‌شو تو کارگاه‌ها خیلی جالبه، از زبان یه دونه از این عروسک‌های تدی برا تعریف میکنه. و این کی بوده؟ یکی میرسن به حالا بعضی این پروسه توی یه جایی توی روز اول سال نو میلادی میرسن به آتن و بچه این یهو توی آشغالا یه دونه خرس گنده میبینه و میگه با میشه منو بردارم. هم میگن شب ریال ما اینقدر سختی کشیدیم برداریم خرس گنده رو بردارم. و این اصلا کل قصه سخت سهمگین طاقت فرسای سفرش رو از کوه‌ها از هلند و فرار داشته میکرده تا رسیدن از کوه‌های ترکیه تا اینکه میرسه به اروپا رو داشته و از زاویه دیده این تدی بره تعریف میکنه. ببینید چه فیلمیه. فکر کن دوربین رو تو گذاشتی داره، ولی دوربین آخر سر میفهمی که عروسک بوده و حالا این میاد وای میسته و قصهشو تعریف میکنه توی یک صحنه و تو باش کار میکنی و تبدیل میشه به اجبار. حالا با اینا لذت بخش وقتی مبانی میگه آقا بدن تو اینجوری کن، زبان بدن باش کار میکنی، نگاه باش کار میکنی، جای صدا باش کار میکنی، بعد میگه حالا اینو بر تو زندگی روزمره. من که میگم دگمه رو اول نگاه کن، این روند به تو کمک میکنه که خودتو بهتر، اصلا خلاق بودن به تو کمک میکنه که خودتو بهتر کشف کنی، امکانهای خودتو بهتر کشف کنی. و این جذابیتش اینجاست که اون آدما وقتی اونو میبرن تو زندگی روزمرهشون حالشون بهتر میشه. این همون بدن خوشحاله میشه. این بدن خوشحاله که میشه وقت میتونه حالا اعصاب داره که چون که مثلا یکی میبیشه جلو تا اینجا کراتو بکنه ببینم خندی بزنی بگی باشه بیا برو تو. توی این 3 مدل مختلف یه آروند داریم یا 3 تا آروند متفاوت داریم؟ یه آروند داریم که تو هر کدوم از اونها رو همه اینا باز بر اساس نیازی به وجود اومده دیگه. ببین بالاخره من آروند خیلی از اون 2 تا پروژه دیگه هم شاید نتونم خرج زندگی رو درارم. در نتیجه اون تئاترایی که وابسته به متنه، خب مثلا یه هملت کار می‌کنی، مثلا تو تالار وحدت کار می‌کنی، نمایش‌های بزرگتری ان، نمایش‌هایی که با مخاطب بیشتر ارتباط برقرار می‌کنی، بازیگرهای شناخته شده تری توش کار می‌کنن، درش مثلا دستمزد من یه فرقی می‌کنه. بعد مثلا یه سری کارهایی، مثلا اون کارهای کوچیک‌تر رو مثلا یه ذره دلی‌تره، یه ذره شاید تماشاچیاش خیلی اصلا نمیشه بزرگ باشه، مثلا تماشاچیاش میره رو 200 نفر 300 نفر، یه ذره شخصی‌تر میشه. و اون نمایش‌هایی هم که دیگه اصلا مسئولیت اجتماعی من اون مجموعه که با بچه‌ها کار میکنم و به نظرم لازمه، به نظرم مهمه. اون ورکشاپ‌ها اهمیت داره، بخش آموزشه و من همش دائما دارم تلاش میکنم که اسپانسر بگیرم برای اون کلاس‌ها، دائما دارم تلاش میکنم که حمایت بکنم از اون آدم‌هایی که قراره که مثلا تو اون کار بکنم. واقعا هم دارم تعیین میشه. من خیلی تو این کارگاه‌ها بیشتر از اینکه شاید اون بچه‌های کلاس‌های رایگان از من آموزش دیده باشن، من از اونها چیز یاد گرفتم تو اون پروسه‌ای که چه چیزی مثلا؟ ببین خیلی چیزا. ببین تو بالاخره دائما وصلی به نسل جدید، تو دائما وصلی به دغدغه‌ها، آرزوها، نیازها، فکرها، ایده‌ها. ببین من مثلا اولین چیزی که یاد میدم که میگم آقا میشینیم دور هم و میگم خب کسی حق نداره بگه وای چه ورکشاپ خوبی بود، وای چقدر عالی بود، چقدر همیشه خوش آید داشته شما چقدر تمرین عجیبی بلدین بدید. من اینا رو حق نداره کسی بگه. اولین چیزی که میگم اینه که اولا به من نباید بگین آقای دشتارای، من آروندم. حتی خب همه سختشونه که این کارو بکنن. هر کسی بهم بگه استاد اخراج میشه. و دوم چیزی که یاد میگیرن که تو نشست بهشون میگم هر چیزی که فاصله قراره بندازه رو از بین میبری. نه هر چیزی که بخواد این فضای تعارفی دروغین رو ایجاد بکنه و تو رو تبدیل بکنه به کسی که نیستی. این نیازه به این که یه سری هوراکش دور تو باشن و دائما بر تو دست بزنن و بگن وای تو چه پری چه دمی عجب پای. این من آزار میده و روز اول جلوش واسطادم و هیچ وقت نذاشتم اتفاق بیفته. و من همیشه آدم‌هایی رو تربیت کردم که اول اصلا خیلی خوب به من بلد شدن فوش بدن. یعنی اون دایره‌ای که من تا آخر همه تمریناتم دارم، اولین کار اون دایره اینه که تفکر انتقادی رو به تمرین و به جوکر اون، من جوکرم،
من نه استادم، من یه گرداننده‌ام و اون جوکر رو باید بگین خب مثلا شاید من یه کاری کرده باشم که تو ناراحت شده باشی، بگو. روز اول بعد یاد میگیرن که بگن آقا مثلا امروز مثلا اینجوری حرف زدین من اینجوری شدم، بعد پاسخ میدم. همه حرفاشون اونجا میزنن. این باعث میشه که اولا ما این فرهنگی که بریم بیرون به دوستمون بگیم رو قیچی بکنی، همه چی اونجا بریزه، کار گروه، این گروه به هم نزدیک بشه. و دومی که وقتی شروع میکنن بچه‌ها به تو میگن آقا شما اینو مثلا کاش که نمیگفتین، یا دیگه همه قربون صدقه تمرین نمیرن. تمرین رو بعد با یک نگاه تحلیلی نگاه میکنن و دنبال میکنن، چون مجبورن که آخر تمرین بعد راجع به تمرین به صورت تحلیلی صحبت بکنن. یه سوالی برام ایجاد شد. تو به عنوان مدرس، به عنوان کسی که با تجربه تری کنار اون بچه‌ها قرار گرفتی، ولی الان داری میگی که از نگاه تحلیلیشون، از بازخوردشون داری خوراک میگیری برای اینکه توی کاره استفاده بکنی. از خودشون این استفاده. فاصله نمیندازه؟ یعنی چجوری جدی میگیری نظری که اونها رو دارن میدن؟ ببین اصلا همه چیز جدیه. تو تایمی رو تو فکر کن 5 ساعت یک تایمی رو میگذرونی، بعد اون رو در حقیقت خارجی بهش میگن evaluate بکنی، یعنی ارزیابیش بکنی. و ارزیابی کردن این هنر خیلی جالبه. ببین من واقعا مثلا با یه سری بچه‌ها کار می‌کردم، همه لیسانس و فوق لیسانس بازیگری و کارگردانی دانشگاه‌های خوب تئاتر این مملکت بودن. 5 جلسه 4 ساعته تفکر انتقادی کار می‌کنم با بازیگر. چرا کار می‌کنی؟ اصلا به نظر من بازیگری که تفکر انتقادی رو بهش آموزش نداده باشن اصلا ول معطله. تفکر انتقادی که به ما یاد میده که اصلا چه جوری نگاه بکنیم به سوژه و چه جوری اون مشکل سوژه رو پیدا کنیم و تحلیل بکنیم. از تحلیل میاد تفکر انتقادی، یعنی تفکر تحلیلی، یعنی تو بتونی با تحلیل نگاه بکنی، باز بکنی، پرابلمو در بیاری، اینو تفکیک بکنی و بعد حالا بیای تفکر خلاق رو بهش اضافه بکن. و من میگفتن که اصلا این در مقطع لیسانس و فوق لیسانس تو تا به حال راجع به تفکر انتقادی کریتیکال تینکینگ نشنیده باشی، خیلی دردآوره، خیلی تلخه. تو اصولو بهشون آموزش میدی؟ ما مثلا کتاب معرفی میکنم، میخونیم، بعد پرزنت میکنن، خودشون حرف میزنن، بعد وصلش میکنیم به بازیگری. حالا میگیم خیلی خب ما میخوایم مثلا این مونولوگو کار بکنیم، تفکر انتقادی اینجا چجوری به درد ما میخوره، چجوری به ما کمک میکنه. و اینو میخوام بگم. ببین تو به مراتبی که آدمو شروع میکنن هی به تو میگن خب اینجوری بود، اینجا بود، تمرین اینطوری بود، بعد شروع میکنه یاد میگیره که خیلی خب حالا من باید نقدم بکنم، خیلی خب من باید یه کسایی که ایراد میگیرن تشویق بیشتری میشن، کسایی که جرأت میکنه بیاد به تو بگه آقا این چی بود، مثلا ما یه ماه اومدیم مثلا قرار بود این کارو بکنیم چرا نکردی. آفرین که داری این اعتراض رو میکنی، میگی که چه دوری اتفاق افتاده. اینطوری من خودم خیلی چیزا رو یاد گرفتم، اینطوری من متوجه شدم که چه پتانسیل هایی وجود داره، چی. و چون کلاس های رایگان من خصوصا کسی مبلغی پرداخت نکرده، دیسیپلینش بالاست. یه جلسه غیبت خداحافظ، تأخیر 3 جلسه خداحافظ، و یهو مثلا یه گروه 70 نفره در عرض 3 ماه میشه 20 نفر، بعد 10 نفر 15 نفر میمونن، اون 10 نفر 15 نفر دیگه میمونن. خروجی هم دارن. خیلی از بچهای گروه من الان از همون بچه‌هایی که از همون 10 تا 15 نفر موندن و الان دارن تو گروه کار میکنن با هم. این نکته خیلی جالبی گفتی نگاه انتقادیه کمک میکنه که تو نگاه تحلیلی به دست بیاری، تحلیلگر بشی. اهل تحلیل بودن چه ارتباطی با خلاقیت داره؟ مگه ما بدون تحلیل میتونیم خلاق باشیم؟ اینجا برمیگردیم به اینکه تعریف خلاقیت برای تو چیه که نگاه تحلیلیه رو تو خلاقیت موثر میدونی؟ ببین آخه ما ابتدا یک صورت مسئله داریم دیگه. خلاقیت بر مبنای یه زمانی بود گفتن که خلاقیت چیزیه که فقط یه سری آدم‌های اسطوره‌هایی هستن در جهان نابغه‌ن و اون نبوغ فقط مال اوناست. اصلا چیزی نیست. خلاقیت تمرینیه که تو می‌کنی و بر اساس سری تکنیک‌هایی که به مرور این تکنیک‌ها رو تمرین می‌کنی به ذهنت یاد می‌گیری که مسیر مستقیم که همیشه مغز میره که صرفاً سریع‌ترین مغز ما یاد گرفته که همیشه سریع‌ترین و مستقیم‌ترین جواب تو بده که صرفاً خلاق‌ترین نیست. تمام این تکنیک‌ها دارن فقط مغز و گول میزنن که اون مسیر همیشگیشو نره، مسیر دیگه‌ای بره که خلاق باشه. ولی اون چیه؟ ما یاد گرفتیم که آقا میگیم صورت مسئله پاسخ خلاق. صورت مسئله یعنی داده. خب تو اون صورت مسئله داده رو نتونی تحلیل بکنی، چطوری اصلا میتونی نیازهای اون نیاز خلاق و پاسخ خلاق بدی به اون نیازها؟ یعنی چی؟ یعنی که من میگم خیلی خوب، یعنی مثل یه بریف عمل میکنه این نگاه تحلیلی. دقیقاً. یعنی که من اول باید بدونم که چی میخوام. چی مثلا مثل مونه که به من بگن که یه پروژه ما مثلا 12 متر مربع داریم، تو این 12 متر مربع میخوایم یه ستونی بسازیم که مثلا
یه سازه رو به این شکل روش سوار بکنیم، بعد من برم تمام ایده هایی که میارم بر اساس مثلا 20 متر مربع باشه. این یعنی که من تحلیل درستی نکردم از اون وضعیتی که صورت مسئله به من داده. این که دیگه پاسخ خلاق نیست. پاسخ خلاق یعنی که تو بتونی خلاقانه تو اون محدوده فکر بکنی و ایده‌ای بیاری که تو اون محدوده بتونه کار بکنه و عمل بکنه و تاثیرگذار باشه. ما هر روز داریم بیشتر به هم شبیه میشیم به خاطر اینکه تجربه زیسته هامون خیلی مشابه میشه. چیزی که داریم مصرف میکنیم، جاهایی که داریم میریم میبینیم، احساساتی که درگیرش میشیم. و این اساس نگاه تحلیلی تو هم مشابه میشه با آدمهای دیگه‌ای که زیست مشابه تو دارن. این مدلی اگه بخوایم بهش نگاه کنیم، ایده های تو ایده های تکراری میشه. چطوری تو اون رو متفاوت میکنی؟ ببین بحث زاویه دید رو نباید حذف کرد. زاویه دید خیلی مهمه. همون دیگه نگاه تحلیلی و نگاه در حقیقت موشکافانه و نگاه انتقادی به تو زاویه دید میده. یعنی همون لیوان است. ما از کجا به چی نزدیک شیم، بعدم تایمینگ. تو چه زمانی نزدیک شیم. ما این چرخیدن دور اشیا و چرخیدن بالا پایین کردن دور هر سوژه‌ای که مورد مطالعه ماست رو اگر یاد بگیریم، اون وقت میتونیم مشکل رو پیدا بکنیم و بعد حالا بر اساس پیدا کردن اون مشکل یابیه به راه حل خلاق برسیم. و یه چیز دیگه هم که با هم راجعش صحبت کردیم، باز من همیشه یه موضوعی رو مطرح میکنم به نام اینکه بیا در حقیقت اول کلیشه‌ای ترین پاسخ چیه؟ ایده دم دستی. آره. دم دستی ترین پاسخ به اون پرسش چیه؟ اول اینو پیدا کنیم. اصلا این خودش عیار میشه. این میشه اون نقطه‌ای که تو بر اساسش میتونی ایده هات رو بسنجی. من میگم آقا من میخواستم دم دستی ترین طراحی داخلی رو برای یه جای بکنم، چیکار میکردم؟ مشتری اومده اینو گفته من مثلا یه جایی میخوام توش ساده ترینش چیه؟ دم دستی ترین چیزش چیه؟ پس حالا ایده هامو میذارم. من دائما ایده هامو با اون دم دستی مقایسه میکنم و گاهی اوقات اون دم دستی شاید خلاق‌تر از اون ایده ها باشه. یک، دو اینکه دم دستی من با دم دستی تو فرق داره. ما دم دستی هامون با هم فرق داره. بر همین واقعا فرق داره. بله. یه صورت مسئله بذار، 5 نفر آدم دعوت بکن، بگو بچا دم دستی ترین کاری که میشه برای این سوال کرد چیه؟ حالا میتونه پروژه طراحی باشه، میتونه سناریوی تیزر تبلیغاتی باشه. خیلی وقتا اون دم میگم همیشه ما میخوایم نگاه بکنیم، نگاه میکنیم به افق، فکر میکنیم تو دوردست چیزی هست، ما خلاقیتی هست، باید بریم ورداریم نگاه بکنیم به همین جستای آدم خلاق اینجوریه، چشاشون ریز کردن به افقی دارن نگاه میکنن. من میگم خیلی وقتا اینجا رو نگاه کن، دگمه خودت، این چیزایی که به نزدیکتره خیلی وقتا پاسخ خلاق به صورت مسئله. خیلی وقتا اگه نباشه دم دستی های ماها رو که میذاری کنار هم، ببینی که ما چقدر با هم نسبت به کلیشه ها تفاوت داریم. علیرغم اون چیزی که داریم میگه ما چون همه چیزای مصرفیمون یکیه. یه زمانی مشکل رستوران های تهران این بودش که میگفتن که آقا ما اصلا تو ایران نمیتونیم غذای متفاوتی بدیم. میپرسیدی چرا؟ میگفتن خب ما یه پنیر داریم فلان برند و فلان برند، این دو تا پنیر رو ازش همه پیتزا فروشی از این استفاده میکنن، همه از این قارچا استفاده میکنن و همه از این خمیر استفاده. خب من نمیتونم محصول مثلا اون چیزی که تو ولی الان همونه هیچ کارخونه ها تغییر نکردن. ما تنوع عجیب و غریبی تو حوزه پنیر داریم. ولی رفته چیکار کرده؟ داره به شیوه نپالی پیتزا میزنه ولی داره روش پنیر لیغوان میریزه، یا پنیر کوزه‌ای ایرانی میریزه توش. انگار یه قفلایی باز شده. دقیقاً این از همینجا میاد دیگه. دقیقاً از این نقطه‌ای میاد که ما چطوری میتونیم تو اون کاری که میکنیم از همون امکاناتی که داریم استفاده خلاق بکنیم. بر همین میگم که ایده های تو اولین چیز دم دستی تو که بنویسی، میدونی بعد از چی دور و نزدیک بشی. مثلا همون کاری که باز من با بازیگرا میکنم، من بازیگرا میگم حالا این صحنه رو بد بازی کن. ببین مثلا آقا بعدش چیه؟ کی گفته که مثلا چون خیلی از بازیگرا یک تصوری از خوب بازی کردن دارن همیشه. مثلا میگن که آقا من بخوام این صحنه بعد باشه آخر خواهیم که تو میگی که اصلا میخوام این کار عجیبه چیه؟ من میگم من به این کنکاش میکنیم اون تو. من میگم حالا ببین اصلا تو فکر کن بدترین شکلی که این صحنه رو بخوای بازی بکنی چی میشه؟ که خیلی میگن بد بازی کرده. جالبه وقتی اونو برون ریزی میکنی یه عیار به دست میاری. اون عیار این کارا رو نکن. آره دقیقاً یک بخشش میشه که میتونی اون کارا رو نکنی و یه جاهایی هم از اون کارهای نکرده چون کسی دیگه نمیره سراغش استفاده کنی، یهو خلاق میشه و جالب میشه و یهو در یک سری پیشنهادات جالب رو به روی تو باز خواهد کرد. چجوری تصمیم میگیری کدومو انتخاب کنی برای اینکه استفاده کنی از اون کارهایی که نباید؟ مسیر داری دیگه.
تو همونطور که گفتم تو یه مسیری رو برای خودت تعیین کردی، میدونی باید تو این مسیر حرکت بکنی و تو اون مسیر باید خلاق باشی. من همیشه یه عالم ایده های فضا سازی دارم تو کارام، ولی خب هیچ وقت نتونستم این کارا رو، که پولش نبوده، امکاناتش نبوده، تکنولوژیش نبوده. مثلا دیگه تونستم مثلا اون تابا رو درست کنم، اون خیلی موفقیت جالبی بوده برام که تونستم کارو بکنم. خب خیلی وقتا خیلی کار عجیب غریبی می‌خواستم بکنم. مثلا من تو صحنه پدر که باز خیلی صحنه سختی بود، یه بخش از ایده‌های صحنه‌مو تونستم اجرا بکنم، اما واقعا خیلیشو نمیتونم اجرا بکنم. مجبورم که کوتاه بیام و تو اون کوتاه اومدنم هم خلاق باشم. این اون تمرین است که من دائما با خودم کردم. میگی چه جوری تصمیم میگیری؟ تو خیلی چیزای جالبی به ذهن من میرسه تو فضا سازی. دلم میخواد یه حبابی بیاد پایینی، تو حباب توش نوری اتفاق بیفته، بعد اینجوری بشه، بعد اونجوری. اصلا نمیشه. تکنیک‌های فردی خاصی داری برای اینکه برسی به ایده‌های عجیب، جالب، نو؟ ببین من دائما تو این جنگم با خودم که اجازه نمیدم که فشار و استرس و کارم خیلی خوب فشار و استرس بالایی داره و کلا دائما اجازه نمیدم اون بیاد تو بدنم. من دائما سعی میکنم که بدن شاده رو حفظ کنی. اون بدن شاد رو حفظ بکنم. دائما سعی میکنم که اون حضوره رو حفظ بکنم برای اینکه بتونم این جنگ رو انجام بدم، بتونم یه چیز درست بکنم که اون چیزه که دارم درست میکنم بتونه اولا ارتباطش رو برقرار بکنه، بعد اون حرفه که دلم میخواد بزنم نمیتونم یه چیزی بسازم که زهر نداشته باشه. آره دلم میخواد آدم‌ها وقتی میان بیرون به فکر فرو برن، یه چکی خورده باشه بهشون که بگن ای بابا یه چیز دیگه هم هست تا خارج از این جهان بدویی که ما داریم توش میدویم، چه شامون بستیم داریم میدویم و نمیدونیم. بعد من دلم میخواد که اون چکیه باشه، اون تئاتر بتونه اون زهره رو داشته باشه، بتونه فکر مثلا من اگر بودم مثلا چی کار میکردم. من این وگرنه چرا تئاتر باید بسازیم؟ مثلا من از وقتم تئاتر ساختم سرگرم بکنه ها، نمیگم نساختم، باید این کارو بکنه. اصلا هم ژست روشن فکرانه نیست، لازمه که همه جور تئاتری باشه. جامعه پویا، جامعه‌ای که توش هر شب 200 تئاتر توی شهری اجرا بشه و آدما برن انتخاب بکنن، برن موزیکال ببینن، برن کمدی ببینن، برن تئاتری ببینن که یهو اصلا یه سفر عجیبی مثل آلیس در سرزمین عجایب براشون باشه، برن یه چیز ببینن بهشون ایده بده، برن فکر کنن، برن همه چیز لازمه. چطوری وقتی اون صورت مسئله برات ایجاد میشه، درگیر یک سوال میشی، انتخاب میکنی که این رو در قالب متن پیش ببرم اجراش کنم، تبدیل به تئاترش کنم، ببرم تبدیل به فیلم کوتاهش کنم، تبدیل به فیلم سینمایی کنم؟ خودش آروم آروم نشون میده. یه ایده‌ای که میاد آروم آروم خودشو بروز میده. واسه ما متاسفانه ببین بنده امکاناتمون میشیم دائما. یعنی من یه ایده‌ای دارم، بعد میگم وای مثلا من اول می‌خواستم واقعا ریشابی رو فیلم بسازم. عجب چیزی میشد اگه آره. ولی خب امکانات فیلم ساختنش نبود. بعد سریالش می‌خواد، بعد اونم نبود. بعد خب دیگه تئاتر خب دستم بود، بیشتر راه دستم بود، میتونستم تئاترش بکنم، تئاترش کردم. ولی خب یه ایده های دیگه، مثلا من تو دوران کرونا ایده داشتم می‌خواستم به سریالی بسازم که هر سر یه ساعت مشخصی توی تئاتری فیلم برداری میشه و آدما میان سر توی پلتفرمی، فکر کن تو ساعت 5 میری توی پلتفرم زنده میدیدن. آره لایو یه تئاتری میدی ولی سریاله. و آره اسمش هم اسباب بازی بود. اتفاقا طرحش هم با نغمه سمینی نوشتیم ولی خب نشد مثلا کارش بکنیم که فکر کنم مثلا تو از میرفتی سر یه ساعتی بود ولی دوربین ها در حقیقت به توی تئاتر نشون میدن و فردا میرفتی بقیه تئاتر سریالی بود. اینا باز هر اصلا پرسشه میاد خب الان کرونا شده، الان مثلا چی، الان ما اینجا داریم یه تجربه من داشتم میکردم که تو خونه من واسه عین اون اونم راجع به یه پدر شوهری بود که پسرش گم شده بود و عروسش باهاش تو خونه مونده بودن، گیر کرده بودن. اینا مثلا اصلا خوششون نمیاد، پسرم معلوم نیست کجاست و هر روز قصه میرفت جلو با این دوتا که اصلا پسره چی شده و این دوتا خونه نمیتونن برن بیرون. پیرمرده یا آدم چیز و دخترم همینطوری با دختر عجیب و غریب و اصلا بعد آروم آروم جنایتی کشف میشد، اصلا پسره کشته شد و همینجوری میرفت جلو. و خب تئاتر بود ولی توی دکور تئاتر اتفاق میافتاد و زنده بود و بازیگرای تئاتر هم قرار بود اجراش بکنن و تکنیک جالبی براش در نظر گرفته بودیم که این مثلا فیلمی که من ساخته بودم که فیلم یک پلان سکانس بود، قرار بود که اینم یه تئاتر تقریبا یه پلان سکانسی باشه ولی مثلا با 2 دوربین که هم دیگه رو ایده های جالب اینطوری داشت که نشد. خیلی جالب. فکر کنم تو کوله پشتی کلی ایده های جذاب. آره هیتلر کتابی داشت مرگ کسب و کار من است، من ایده کسب و کار من است. من یه مغازه، من شرکتی که ثبت کرده بودم یه مغازه داشتم، اولی مغازه خلاقیت ایران و چیکار می‌کردی؟ ثبتش کردم، مثلا تو ثبت اختراعات رفتم ثبت کردم
هیچی کرکره رو میدیم بالا، ایده می‌خواستیم بفروشیم، ایده فروشی می‌کردی. کسی البته نبود روز از با ایده بخره واقعا. ولی ایده درخشان خود همین ایده فروشی رو انداختن. دیوونه است اصلا. چه کاریه می‌خوای؟ همیشه میگفت همیشه باید اینجوری برخورد میشه. اینم که حالا جدیش نگیر، ولی اصلا خیلی نمایشیه. یعنی تو فکر کن بری بشینی پشت میز هر روز صبح کرکره رو بدی بالا، خیلی خوش آمدید به ایده فروشی آرند دشتاری، خوش آمدید. آره واقعا. و ایدهمون همین بود که ایده بفروشیم و یه بعد از یه جایی به بعد دیگه کم کم شدیم مثلا این شرکتی که مثلا ایده میفروخت به این شرکت تبلیغاتی برای تیزر، بعد کم کم شد همین که رستورانه، بعد کم کم شد مثلا استراتژی طراحی کردن، برندینگ، اسم انتخاب کردن، هویت دادن، همین چیزایی که به مرور تو فضای بازار اقتصاد ایران وارد شد. مثلا الان مثلا اگه اون شرکت هنوز بود مثلا ما داشتیم ایده اپا و پاپاپا اینا رو میفروختیم، یا ما ایده داریم یه شرکت یه اپی درست کنیم، الان خیلی مد دیگه. اتفاقا خیلی از این ایده های اینطوری هم هنوز دارم و منتظر ما ایده داریم، سرمایه برای اجرای اون ایده ها رو نداریم. گفتم رنج داره همزمان، ولی همزمان هم کیف داره که تو بتونی مثلا این کارا رو انجام بدی. ته این زندگی خلاقانه رو چی برای خودت متصور میشی؟ چی میبینی؟ مرگ. اون که طبیعیشه. همه ببین تهی که ببین وجود نداره، فقط ایدئالش برای تو چیه؟ میدونی نکتم چیه؟ ایدئال من اینو میفهمم به چیزی به نام ایدئال وجود نداره، ولی خب مثلا من خیلی چیزا دلم میخواد، خیلی میتونستم بیشتر منشأ اثر باشم که مثلا داشتیم با هم گپ میزدیم. مثلا چه میدونم، من همیشه دوست داشتم که همیشه ویژن من این بودش که یک ساختمون 7 طبقه‌ای دارم که تو هر کدوم از این طبقات داره یه دونه از این اتفاق کارهایی که من کردم میفته و همه اینا یک فضاییه که توش یه طبقه‌اش رستوران جالبی، یه طبقه‌اش مثلا داره آموزشگاهی که داره مثلا یه استودیو فیلم سازی که داره فیلمشو میسازه، یه طبقهش مثلا داره سالن تئاتر که داره تئاترای جالبی به وجود میاره، یه طبقه دیگه مثلا داره توش ورکشاپ های جالب خلاقیت و مثلا از اینجور چیزا که داره مثلا کار بیزنس مارکتینگ ها پیشنهاد. این همچین ویژنی، همچین آرزو ایدئالی که میگی همیشه داشتم. یعنی با این چت جی پی تی که چند وقت پیش داشتم کار میکردم، اولین بار که یعنی من با این مقوله AI مواجه شدم همین کارو کردم. گفتم ببین برای من من همچین آرزویی دارم، یک مجتمعی طراحی بکن که توش همه اینها وجود داره و یه چیزی طراحی کرد با لوگوی کمپانی ویرگول و اصلا این چیز جالبی شد که هر مثلا یه جاش سالن تئاتر بود، یه جاش استودیوهای فیلمسازی بود، طبقه‌اش رستوران‌های جالبی بودش که بعد اینا همه با هم چیز داشتن، گفتم ارتباط داشتن، رابطه داشته باشن دیگه. مثلا یهو میری توی رستوران تاریکه، بعد میشینه یه اجراهای اتفاق میفته، بعد غذاها رو یه جوری تجربه می‌کنی، یه جوری که مجبوری با دستت غذا بخوری، یه جایی مثلا یک کمپانی برندینگی که برندهای خاص رو مثلا پروموت می‌کنه، از جور چیزا. اینا در حقیقت داره ویژن هاییه که من میدونی یاد چه فیلمی انداخت؟ بینگ جان مالکوویچ. یعنی انگار اون ساختمونه یه ساختمونیه که تو وقتی واردش میشی داری بخشای مختلف ذهن و کنجکاوی‌ها و ایده‌های آروند رو دنبال میکنی. آره، رابطه حالا آدم خلاق با جامعه هم به نظر من خیلی چیز مهمه. یعنی همه این چیزا رو گفتن، چیزی یادم بگم که زندگی تو جامعه خیلی مهمه. یعنی رستوران داشتن من به من کمک کرد که مثلا تو آشپزخونه با یه سری از آدم‌هایی که کارشون این بود و مثلا می اومد با انگیزه مثلا ظرف شستن تو رستوران شروع می‌کرد، بعد کم کم یاد می‌گرفت، بعد کم کم میرفت مثلا تخت کاری یاد می‌گرفت، بعد کم کم میرفت مثلا تو آشپزی یاد، بعد برنج زن می‌شد. این زندگی کردن توی جامعه به نظر من خیلی مهمه. این تافته جدا بافته شدن خیلی چیز کشنده‌ایه که تو دائما با اون جامعه‌ای که داری براش کار می‌سازی یا داری باش ارتباط برقرار می‌داری، براش برند می‌سازی، داری براش اپلیکیشن می‌سازی، داری براش لوگو می‌سازی، ارتباطت قطع بشه، دیسکانکت بشه. و بعدم تصور این که خیلی از ما فکر می‌کنیم من و دور و بریام و دوستام کل جامعه ایران هستیم، گیر می‌کنیم توی آره دیگه، تو گیومه خودمون گیومه می‌ذاریم، نقل قول میشیم و کافی نیستش. ما جامعهمون خیلی گسترده‌تر از این حرفاست و تو راه حل خوبی پیدا کردی. یا ورکشاپ‌ها کمک میکنه، ارتباط نزدیک ها کمک میکنه. آره. بعد شهرهای مختلف. میدونی من همیشه آرزوم این بود که ما با یه وقت ما و یه سری از بچهای دیگه که کاش تئاتر فقط در تهران اتفاق نمیفته. من نمایش میسازم 30 شب 40 شب 60 شب در تهران اجرا میدم، تمام.
آقا این نمایش‌ها رو بذارین بره تئاتر به چرخه تو کل استان‌ها، تو کل شهرستان‌ها، بره دوباره از اونجاها بیاد. ببینید اونجا هم هر کدوم تئاتر شهر داشته باشه. چرا مثلا هر کدوم از شهرها تئاتر شهر خودشون نداره، تو اون تئاتر شهر اجرا بشه، اونا بیارن تئاترشون تهران، تهرانی‌ها بیبرن تئاترشون شیراز، شیرازی‌ها بیارن و این تئاتر چرخ به چرخ تور بریم ما تو خود ایران. اصلا گروهای دوره‌گرد دیگه نداری. نه اصلا یه دوره‌ای بود همه با هم می‌جنگیدن سر این که مثلا یکی کارشو تور ببره مثلا آلمان اجرا بکنه، یکی کارشو ببره مثلا تفلیس اجرا بکنه، یکی بره مثلا برلین، در صورتی که من گفتم آقا ما تهران اصفهان 90 میلیون جمعیت داریم و یک کشور پهناور داریم، تور ایران. آقا نمایش‌هایی بسازیم که تور ایران بره سالن‌های تئاتر. امکانات خوب وجود نداره، نمیدونم زیرساختش ایجاد نشده، ولی کو مدیر فرهنگی که دغدغه اینو داشته باشه که بیاد این کار انجام بده؟ کو بودجه‌ای که اصلا برای این کار اختصاص داده بشه؟ اصلا تو خودت یه مثالی زدی، یه صحبتی داشتی، خیلی چیزا نبود، ما رفتیم با پافشاری خودمون برای خودمون به وجود آوردیم. خیلی از دستاوردهایی که در تئاتر به وجود اومده نه من، بچهای تئاتر، هم نسلای من به وجود آوردن در تئاتر. همینطور خیلی هاشو تو حتی تو حوزه‌های دیگه، تو حوزه تبلیغات، تو حوزه بازاریابی، تو حوزه برندینگ، خیلی خودجوش به وجود اومد و تلاش شده. ولی خب تئاتریا خیلی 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 تئاتر این مملکت حمایت ندیده است خیلی، و بچه‌های علاقمند توش خودجوش چیزایی رو، و خودجوش باشه، زیر ساخت نباشه، خب در دیوار هم میخوره دیگه، آسیب هم داره. اون مثلا خیلی له هم میشن، خیلی اذیت هم میشن. ولی الان این که ما در ایران شبی فکر میکنم من وقتی تئاتر شروع کردم شبی 8 تا 5 تا 4 تا تئاتر اجرا میشد در تهران. الان به دوره روزگاری رسیده بودیم قبل از کرونا شبی 120 تا تئاتر اجرا میشد در تهران. این خیلی جالبه. بله. و در کشوری که میگم شما هیچ کمکی نمیشه به تئاتر، فقط اینکه مجوز میدن که تو یه سالن جدید بزنی و مثلا تنها کار همکاری که با تو کردن، در صورتی که تئاتر همه جای دنیا فقط با منابع مالی بیرونی در حقیقت زنده است. توی تئاتری که اونجا اجرا میشه، اولا با پول یه بودجهش میشه تو اینجا میتونی 100 تا تئاتر بسازی. دوما میبینی اسامی تمام کمپانی هایی که اون زیر با هم همه پول گذاشتن برای اینکه اون تئاتر ساخته بشه. یک صفحه لوگو فقط هست. چقدر جالب. حالا اینجا هی برو چونه بزن آقا مثلا به ما پول بدین ما تئاتر بسازیم. حالا من بلاعوض بعد بدی که بتونه بره تئاترشو بسازه. اونجا میرن میدن سالن تئاتر، سالن نمایش ساخته بشه. بلافاصله میاد مثلا میگه که خب حالا آقا پول خورده برای دستگاه تو، بلافاصله با تو وارد این رابطه میشه که خیلی خب من اینو میگم اینقدر درصدش این میشه، اینقدر سودم به ما بده. آقا جان تو بیا این مسئولیت مدنی حمایت بکن. تو خیلی شرکت‌ها حمایت میکنن، دست تئاتر حمایت کردن و جالبه که این کار میکنن، ولی خیلی ضعف وجود داره. و خب اونجا یه قانونی هم وجود داره که هر کسی که از تئاتر حمایت میکنه، امیدوارم از موضوع خلاقیت تو خارج نشده باشیم، خیلی بحث تئاتری نشده باشه، یه درصدی از درآمد اون که کمک میکنه از مالیاتش کم میشه. مثلا میاد این پول میده به تئاتر که مالیات کمتر میده به نقاشی، میده به نمیدونم موسیقی، روی فیلم، فعالیت فرهنگی سازنده و فعالیت قانون نداریم. یه تبصره‌ای بود یه زمانی در که هیچ وقت جدی نشد و خب اینم باعث میشه که خیلی انگیزه وجود نداشته باشه برای کار فرهنگی کردن. یه اشاره‌ای داشتی که با چت جی پی تی صحبت می‌کردی در مورد این موضوع. کلا به نظر هوش مصنوعی کمک میکنه، مخصوصا مثلا به یه آدمی که ایده هایی بوده که خیلی فاصله داشته از اون چیز نرمی که وجود داشته، کمک میکنه تو رو ایده هات رو خلاقانه تر کنه. خدا رو شکر شغل ما رو نمیتونه بگیره یعنی این خلاق نیست به نظر من اصلا، ولی خب تو چیزای خیلی کمک میکنه دیگه. یعنی چی مثلا؟ منو تو تحقیق خیلی جلو میندازه. یعنی من قبلا مثلا یه موضوعی رو پیدا می‌کردم، اینجوری کتابی که می‌خوندم مثلا یهو میرم می‌خوردم به یه موضوعی، میرفتم اینو نگه می‌داشتم یه کتاب دیگه می‌خوندم، بعد تو این همینجوری یهو می‌دیدم دورم 500 و این پروسه تحقیق من بود. خب خیلی مطلب، بعد این دفتره رو می‌بینی مثلا این دفتر 5 6 تا پر می‌کردم توش مطلب نوشتن دارم، هنوز در هر پروژه مثلا من 2 تا این دفتر رو پر می‌کردم. ولی خب الان برام یه چیزی که راحت‌تر شده اینه که یهو این کاره رو تو سرعت خیلی کمتر برام AI انجام میده. تحقیقاتی که میخوام برام میکنه، آمار میخوام بهم میده، مثلا میگه این تعداد اینجوریه، این تعداد اینجوریه. بعد میگم خیلی خب حالا مثلا من بگو که فلانی این حرفو زده تو این موضوع، بهم بگو چیا گفته، بعد برات میگه اینا رو گفته. این خب خیلی به من کمک میکنه که زمان بخرم. لذت خوندن رو یه ذره میگیره، چون خیلی کیف میده دیگه تو بشینی خودت بخونی بری جلو اون سفره رو. ولی یه وقتایی
بهت کمک میکنه که منابع سریعتری رو بتونی جمع بکنی، ببینی آدمای دیگه راجع به این موضوع چی فکر میکنن، چی گفتن، چی کار کردن و از این منظر جالبه. بعضی وقتا یه سری چیزایی رو ربط میده به هم که خیلی خوب تو با زمان کمتری میتونی ربط بدی، ولی خب چه میدونم رندر گرفتن خیلی راحت شده. مثلا من ایده های ذهنی و طراحیامو خیلی سریعتر میتونم رندر بگیرم، ببینمش از نزدیک که چیه. این ویژگی‌ها رو داره، ولی خلاقیت من نمیبینم اصلا. یعنی هر بازی خلاقی که باش را میندازم شکست داره میخوره و به نظرم خدا رو شکر هنوز خلاق ممکنه روز خلاق بشه ولی هنوز نیست. یه صورت مسئله بهش میدونم سریع‌ترین جواب منطقی رو بده، مغزم حل کنه. نگاه میکنه به دیتابیس خودش ببینه چه جوابایی داده شده، دم دستی اینا رو میاره بهتون میده دیگه. نکته جالبی داری میگی. ما 2 سوال همیشگی داریم از مهمونام میپرسیم. سوال اول این که کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودت رو داری تجربه میکنی؟ به نظر من خیلی خلاق ترین نسخه‌ای من ندارم. من یه زمانی در بحرانی ترین شرایطی که باید به ایده‌ای برسم و دیگه ددلاینمه و ایده داره نمیاد، اون خیلی اهل اون تکنیک چرت کوتاه هم. حالا یه عده میگن خودکار بگیر زنگوله و بشقاب. آره، ولی من یهو به صورت مسئله فکر میکنم، چشام میبندم و یه کاری که میکنم شروع میکنم سفر درونی رفتن، هی مسیرایی رو تو خودم حرکت میکنم و احساس میکنم به اون یکی جهان ناخودآگاه هم یهو وصل میشه و وقتی یهو خواب میپرم از اون چرت کوتاهی که حالا ممکنه بعضی وقتا 10 دقیقه بعضی وقتا 1 دقیقه است، اون لحظه برای من واقعا لحظه عجیبیه. یعنی بدون استثنا برای من کار کرده همیشه. حالا شاید برای آدمایی که دارن ماشین جالب باشه امتحانش بکنن. اینجوریه که تو به موضوعی فکر میکنی به صورت مسئلات و یا خودکار میگیری دست خودکار افتاد میپری یا یه ساعتی رو میذاری که زنگ بزنه بیدارت کنه. اولا که خب یه تمرینات تنفسی میکنم، خودم رو رها میکنم، یه جملاتی رو تکرار میکنم، یه ذره تمرکز میکنم روی خودم، بعد یه ذره از این جهانه فاصله میگیرم مثلا با تمام چیزایی که توش هست و اینها. یه آستانه‌ای داره، یه حالی، یه حالتیه، یه وضعیتیه، مثل عبادت کردن میمونه، مثل مدیتیشن میمونه، مثل و یه چیزی بین خواب و بیداری و اون لحظه برای من خلاق، شاید بخوام بگم خلاق ترین اونه. ولی آره چون در وسط میکنه به ناخودآگاهت این اتفاق میفته. نمیدونم چی کار میکنه برای من، ولی اون لحظه خیلی لحظه جالبیه دیگه. یعنی من بدون استثنا ازش با ایده میام بیرون. یعنی سفر جالبیه. گاهی اوقات خیلی سخته برم تو اون حاله به خاطر اینکه نمیشه بعضی وقتا واقعا. حالا یه تکنیکی هم یکی از مهمونامون در موردش صحبت کرد، مدیتیشن ایده. آره همینه تقریبا، که خیلی خیلی دقیقا میخوام بگم دقیقا مشابه همینه. خودش رو توی لحظه قرار میداد و هی اون تمرینای تنفس، تمرینای مدیتیشنی که میخواست و یه گیمیفیکیشنی هم براش درست کرده و گفتش گایدد مدیتیشن هم بود. قشنگ با هم تمرین کردی، مثلا چشاتو ببند، یه آسانسوریه توی که دشتی، بله. میری دکمه آسانسور رو میزنی، الان داری میری همینطوری تو ایده چی داری میبینی، چه حسی رو داری، چی میشنوی. خیلی آره جهان من هم میام بالا، از بالا نگاه میکنم سفر. آره همون تقریبا مشابه. خیلی جالبه. آره یه چیز دیگه که من تو دگمه‌ش رو تو خودم میزنم، یه چیپی تو من اینستاله، این که من یهو مثلا جهان رو شروع میکنم، دگمه شرلوک هولمزی دارم که یهو اونو که میزنم یهو چشام باز میشه، انگار تو آستانه خطر انسان موجودات قرار میگیرن، یهو همه چیشون تحریک شده میشه، یهو اصلا سطح الرت هم میره به سطح بحران، یعنی به همه چیز الرت میشم دیگه. دما رو شروع میکنم احساس کردن، همه بوها رو شروع میکنم شنیدن، صداها رو، ریستن صداهایی که تو خیابونه، بعد بافتار رو احساس میکنم، یه موجود تنس اینجوری که همه چیزا. اونم خیلی به من کمک میکنه برای اینکه جمع‌آوری داده و اطلاعات بکنم. یعنی همه چیزو دیگه عین بررسی این فیلمایی و از زوایای مختلف بررسی میکنه، نتیجه گیری میکنه، وزن دیگه ازم بپرس چند تا گردوی تو اینه میتونم بهت بگم وزن اینا چقدر، شروع میشه همه چی رو دیتابیس اینطوری جمع کردن. اینم بیهو به من کمک میکنه برای اینکه اکتیویت کنم. من همیشه میگم که این اعتماد به نفس وجود داره که هست، فقط تو باید فعال سازیش بکنی. فعال سازی با یه قرتی بازی‌ها و تکنیک‌های اینطوری بهش میرسم و جالب. ولی فکر میکنم اگه بخوام خلاق ترین لحظه رو بگم، اون لحظه‌ای که برای من هم یه لحظه معنویه، هم یه لحظه پرمعناست، هم خودمو به میسپارم به چیزی که از توش همیشه با یه حالی میام بیرون که اون حاله خیلی هم آرامش بخشه، هم جواب اون ایده ها رو بهم میده. ولی خب همیشه اینجوری نیست، همیشه دیگه ما اینقدر
ایده مثلا اونی که تو لحظه باید هی باش کار کنیم ببریم جلو. انقدر گفتگومون دلچسبه و من که فکر میکنم پرچونگی کردم. نه اختیار داری. خستت کردم قرص نه من که دارم لذت میبرم، کیف دارم میکنم. مطمئنم کلی کسایی که دارم میبینن میشنونم اونها هم دارن لذت میبرم. من سیر نمیشم ازش. ولی میخوام سوال آخر رو ازت بپرسم. این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ سخت میشه کار. من با دوره یالم حرف بزنم. اشکال نه، راحت باش. من ترجیح میدم که این گفتگو رو بذارمش یه جعبه‌ای درست بکنیم، بذارمش توی جعبه‌ای و حالا توی اون جعبه از این جعبه ها باشه که مثلا خودشون 5-6 تا جعبه دیگه میشن و هر قسمت این گفتگو. خب من یه سفری هم الان رفتم با تو و اومدم و من واقعا برام جالب بود که حالا فرصتی پیش نمیاد که آدم خیلی خودش رو کنکاش بکنه و این جالبه. ولی تقدیم کردن میدونی یه چیزیه که همزمان تو رو موظف میکنه به این که بیای یه چیزی رو به عنوان یه هدیه‌ای مثلا بدی. ولی به نظر من هر جای این گفتگوی بخشای مختلف و آدم‌ها و که همه اینا که تو ذهن من اومدن، تمام این چیزایی که من ساخته شدم ازش باهاش و تمام بالا پایینا، تلاش‌ها، کارا، این جعبه برای من هر تیکش میره به اون یه هر قسمتی از این گفتگو که آدم‌های مختلفی که توش بودن، یعنی همه حالا اون خانواده‌ای که من توش بزرگ شدم، مثلا اون عشقی که از مثلا مادر به تو اومده، اون تلاشی که پدر کرده برای اینکه مثلا بتونه هر چیزی که مثلا میتونه به این بچه‌هاش یاد بدن و مثلا بخوان و بزرگ شن، و یا اون محیطی که مثلا تو توش رشد پیدا میکنی، اون مدرسه‌ای که توش درس میخونی، اون دانشگاه، بچه‌ها، اون بازیگرایی که من، گروهایی که روزای اول من باشون کار کردم، اون گروه تئاتری که تو دانشکده‌ای که مثلا من، اون بچه‌هایی که منو پذیرفتن به عنوان طراح صحنه اول و بعد قبول کردن که من کار اولمو بکنم، همه اینها همینطوری. و یا والا اسم ماره اینو که چندین بار آوردم که اصلا از یه فرهنگ دیگه‌ای اومد و اصلا با یه باوری، با یه ایمانی، با یک شکلی ما با هم بس شدیم و 10 سال الان زندگی داریم با هم میکنیم با 2 تا بچه که واقعا خودش مأموریت غیر ممکنه. و تمام دوستان دیگه‌ای که یهو مثل تو، مثل همه یه جعبه به خود تو میرسه که این برق توی مثلا چشای منو دیدن که مثلا توی برق تو چشات مثلا این مریضی، این تنشن، این وضعیت تو با ما مثلا این کشف میکنن. یعنی میدونی هم قبیله میشن، خویشاوند میشن. مثلا من روزی که رفتم هلند زندگی کردم، مثلا احساس هیچ اولین کاری که کردم اول قبیله خودم رو درست بکنم، مثل آدم‌هایی رو جمع بکنم که مثلا بتونم این جامعه انقدر صنعتی چیزو و تحمل بکنم. و این قبیله درست کردن مثلا یهو با این شروع میشه که من شروع میکنم غذا پختن، غذای ایرانی پختن و جایی که اصلا تو خونت کسی دعوت نمیکنن، مرسوم نیست، همه میخوام با یه ماه قبل وقت میگیرن، اصلا دوستا میرن با هم مثلا توی کافی شاپ میشینن، قهوه میخورن، همدیگه رو میبینن. کسی تو خیلی دعوت میکنه خونه‌اش، نه کسی غذا میپزه، مثلا تهچین و قرمه. من شروع کردم مثلا غذا پختن و یه سری هنرمندایی رو دعوت کردن و اونا شروع کردن ساز زدن، غذا خوردن و دور هم جمع شدن و به هم وصل شدن و آروم آروم مثل آدم‌ها رو پیدا کردم که آخر هر ماه این اتفاق افتاد و تکرار شد. مثل دوستایی که اونجا مثلا به من اعتماد کردن و این کارا رو با من کردن. اینا همه این دلم میخواد این اصلا این گفتگو کردن و کانکت شدن رو جعبه به همه این آدم‌ها و همین افرادی که توی این پروسه بودن و دوستای خیلی خوبی که باز تو این پروسه کنار من بودن، قبیله ایران من رو تشکیل میدن و آدم‌هایی که در حقیقت تاثیرگذار بودن تو این وضعیت تقدیم کنم اگر باید تقدیم کرد. ولی اصولاً به نظرم ماها هممون توی یک وضعیتی داریم رشد پیدا میکنیم و زندگی میکنیم که مجبوریم با هم حرف بزنیم. از تو ممنونم برای اینکه این فرصت رو ایجاد کردی که من بعد از مدت‌ها بشینم و حرف بزنم و خودم کنکاش کنم و بگردم و امیدوارم که حالا گفتگوی جالبی بوده باشه. 100%. واقعا ازت ممنونم. مرسی از تو. آقای دشرای، مرسی که به کوزی کورنر اومدی. گفتگوی خیلی دلپذیر و شیرینی بود. مرسی. همونطور که دارید می‌بینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن.
از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر میکنید براشون میتونه جذاب و جالب باشه کمکشون کنه پیشنهاد بدید. جامعه مخاطب ما هر چقدر بزرگتر بشه، کامیونیتیمون گسترش پیدا بکنه، کمک به ما میشه برای اینکه به گفتگو با چهره‌های غیر فارسی زبان نزدیکتر. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. Cold now.